در یک حالت قرار گرفتیم که وحشت رو در دل خود، ترس در دل خود جا کردیم، از همین جای خود نمیخیزیم بریم برویم. مثلا هر حرفی که میزنیم میگه میترسیم از همه چیز، در حالی که پروردگار میگه که انفروا خفافا و ثقالا و جاهدوا باموالکم و انفسکم فی سبیل الله ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. میگه که برخیزید، پروردگار میگه که انفروا برخیزید، فرقی نمیکند، میگه برخیزید، یعنی این آیت دعوت میکنه بر بخیزید در هر حالت، نه وابسته از شرایطی که دارید، چه در حالت پیری است، چه در حالت کسلی، چه در حالت سختی، چه در حالت آسانیت، بر بخیزید برای جهاد، بخیزید و انفسکم فی سبیل الله، در راه خدا برایید، بعد و به اموالکم و انفسکم، به نفس خود، به مال خود، به همه خود، ذلکم خیر لکم تعلمون، برای شما این کار بهتر است اگر دانید. ما باید در راه پروردگار برای مبارزه بریم و هر لحظه که ما ترس رو در دل خود جای کردیم، اون زمان هیچ وقت پروردگار برای ما و شما نصرت نمیده. اگر ما راه را انتخاب میکنیم که بر بگردیم در تاجیکستان مبارزه رو ببریم، باید بدونیم که ما یگانه راه همون چی است؟ مبارزه است. یگانه کاری که ما میتونیم انجام بدیم این چی است؟ انقلاب در تاجیکستان است. ما چگونه میتونیم در تاجیکستان انقلاب کنیم بدون رفتن و مبارزه بردن؟ ما یگان کار کرده نمیتونیم. پروردگار در آیت دیگه سوره بقره میگه که خدا هیچ کس رو بجز به اندازه تواناییش وظیفه دار نمیکند. ما را امروز وظیفه دار کرده است که برویم در راه مقدس بجنگیم، باید برویم مبارزه ببریم، باید برویم این ظلم از سر مردم تاجیک گم کنیم. برادر جان، ببین وقتی که ما این حرف رو میزنیم معنی او را ندارد که ما خودمون این کار نمیکنیم. اگر این امروز ما و شما برویم احساس کنیم که ما اتحادیم، سرجمعیم، در کنار ما هستن برادرها و میروند به خاطر ما جانشون میتین، نه اینکه ما را میفروشن، ما این امروز سفر میکنیم و میریم و در مقابل این ظلم میجنگیم. طوری میگی برادر جان، من همین یا بعضی حالت‌ها یا تعداد انسان‌ها میگن که نه، طرف دیگر یعنی اموالی رحمان در نظر میگیرن او را مسلمان است، این را مسلمان است. ما چگونه میریم جنگیم؟ وقتی با در آیت دیگری پروردگار میگه در سوره حجرات که اگر گروه مؤمنان با هم دیگر میجنگن کوشش کنید با اونها صلح بیارید و اگر یک گروه دیگه اش که تجاوز میکند در مقابل تجاوزگرش بجنگید. که اموالی رحمان امروز با تمام مقدسات در جنگی که داریم میجنگن، مبارزه میبره. ما برای صلح، آزادی و برای بهتر ساختن وضعیت ما امروز جنگی در سوده مبارزه میبریم. پس باید ایستاد، مبارزه برد، تاجیکستان را از دست این ظالم نجات داد، وگرنه این همین گونه رفتن میگیریم، این همین گونه جنگ اموالی رحمانوف بر علیه دین، بر علیه ارزش‌ها، بر علیه مردم در تاجیکستان ادامه می‌یابد. ما و شما هر روز برای خودمون برای فردا دعوت میکنیم، بعدا میگیم که فردا در تاجیکستان دیگرگونی میاد، ولی هیچ وقت در تاجیکستان دیگرگونی نمیاد تا زمانی که ما و شما مبارزه را نبریم. در تاجیکستان دیگرگونی هم نیاریم. تا زمانی که امام علی هسته هیچ دیگرگونی نمیشه در اوجه. تا زمانی که بجنگیم در مقابل به جنگ نمیشه برادرها. از جنگ نباید ترسید. ما اینمی در اول برنامه چند بار اشاره کردیم که 5000 6000 فقط در جنگ سوریه از تاجیکستان برده کشته شد. 1000 نفر دیگه امروز در جنگ اوکراین میجنگه. از اوکراین نام و فامیل و چه همه اسنادش نشر کرد. زیاده از 1000 نفر از جانب روسیه در جنگ اوکراین اشتراک داره. از طرف اوکراین با چند نفر دیگه تاجیک. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و هموطنان عزیز و گرامی قدرم، امیدوارم تن صحت و سلامت باشه. اگر صدای ما باشه در پخش مستقیم دوستا و برادران در کامنتار یا بنویسین در یوتیوب، و اگر صدای ما هست ان شاء الله که برنامه رو آغاز میکنیم و از صحبت پیرامونی که موضوعی که گذاشتیم صحبت کنیم ان شاء الله. دوستا صدای ما هست در پخش مستقیم؟ لطفا دوستان اگر صدای ما باشد و یک نقطه بنویسین در نظریات و ان شاء الله که صحبت آغاز میکنیم.
برادر درخشان تیوی تشکر زیاد، نوشتن خوب است و دیگه برادرایی که هستن در پخش مستقیم انشاءالله که پروردگار همه شما رو حفظ کنه. ما انشاءالله که امروز برنامه قدرت و حقیقت آغاز میکنیم و از شما خواهش میکنیم که برنامه رو دستگیری بکنین، لایک بگذارین، پدیدیس کنین در کانال خود و انشاءالله که این کمک میرسونه که برنامه رو بینندش بیشتر شود و از این طریق ما بتوانیم مفید به جامعه برسونیم. دوستای گرامی کوشش تلاش کنید و تمام خرج مصرف کنید تو اینی که کانال بیشتر شود بینندش و ما کوشش تلاش کنیم که بتوانیم تاثیر بگذاریم به جامعه و جلب کنیم جوانان رو به صف سازمان ها، حرکت ها و حزب های مخالف و از این طریق بریم به اون هدف اصلی ما برسیم. دوستان پدیلیس و لایک رو فراموش نکنید تو اینکه کانال ما هم ایده بدورتر شود و بیننده ما زیادتر شود و از این طریق ما بتونیم برنامه جالب برای شما نشر کنیم. ان شاء الله پیش از برنامه گفتم این چیزا ذکر کنیم که بعدا این نقطه رو قیچی میکنیم و اولی برنامه این برنامه رو کاملا از اونجایی که آغاز میکنیم از اونجا میگذاریم. ولی به هر صورت دوستو کامنتاری بیشتر بنویسین، کامنتاری بسیار تاثیر میگذاره و شما میتونید در موضوعی که ما گذاشتیم در همین موضوع فکر نظرهاتون رو بنویسین. اگر فکر نظرها با هر زبانی که توانایی داره با اون زبان بنویسید و ما کوشش میکنیم اون را در پخش مستقیم بیاریم در اینجا در روی اکران و به بینندگان نشان بدیم فکر نظرتون ان شاء الله در نظر میگیریم. من کامنتاری ها را در روند برنامه اهمیت میدم و نگاه میکنم، اگر که فکر نظری مثبتی که بود ما اون رو حتما میارم در برنامه میگذارم و راجع همین فکرم صحبت میکنیم. به همین خاطر کامنتاری نویسی هیچ وقت فراموش نکنید و همیشه سوال بگذارین و اگر که میتونین سوال‌های داشته باشین راجع به برنامه‌های ما، راجع به حرفایی که ما میزنیم، راجع به موضوعی که ما گذاشتیم و در روند موضوعی برای شما روشن شد، شما میتونید حتما سوالی بگذارید ما در سوال شما پاسخ میدیم. اگر شما با استودیو پیوست شدن میتونید در کامنتاری شما میتونید سوال خود مطرح بکنید، نویسین و ما سوال شما رو پاسخ میدیم. خب آغاز میکنیم برنامه قدرت و حقیقت. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول محمد و آله و اصحابه اجمعین. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدمت همه شما همدیاران و هموطنان عزیز و گرامی قدرم شما را خوش آمدید میگوییم به برنامه قدرت و حقیقت و امروز طول چند ساعت دیگه در خدمت شما خواهم بود و الله سیدی و کوشش تلاش میکنم که پیرامون موضوعی که گذاشتیم صحبت کنیم. همدیاران و هموطنان عزیز و گرامی قدر، من همونطوری که میدونید هر هفته در چند موضوعی صحبت میکنم تو اینه که موضوعهای گوناگونی باشد تا بتوانیم در روند تاثیرگذاری و انقلاب فکری مردم تاثیر بگذاریم. و امروز ما موضوع رو گذاشتیم یقها آب میشوند و حقوقها زیر پا. این البته در بر میگیرد تمام اون موضوعی را که ما گذاشتیم. اولا موضوعی که ما صحبت خواهیم کرد این موضوعی سفر ایمالی رحمانوف به فرانسه هست و در این موضوع ما صحبت خواهیم کرد و روندهای مثبت و منفی رو در نظر خواهیم گرفت که همچون پرزیدنت وقتی که یک پرزیدنت یک کشور به یک کشور دیگه سفر میکند و او هم در یک کنفرانس با نفوذ بین الملل اشتراک میکند و از دیدگاه دیپلماتی و چی در ظاهر و چی در عمل و چی تأثیر خواهد داشت و چی به رای ملت و یعنی منفعت میارد، ما از همه نقطه مهمی را که در این برنامه ها در نظر میگیریم، هر کاری را که حکومت میکند، شخصیت های حکومت دارا میکنند، وقتی که مورد تحلیل و بررسی قرار میدیم اساس منفعت کار اونها را میبینیم که آیا به خلق، به ملت، به ارزش های ملی و دینی ما و شما کمک میرساند یا نه، و یا اینکه برای دولتداری ما را مستحکم میگرداند یا اینکه نه. ما این مطلب ها را تمامش را تحلیل بررسی میکنیم فقط بر اساس این نقطه که ما باید ببینیم که این کارها ظاهرانه نیست و این کارها به خاطر اولاد نیست و این کارها به خاطر خانواده نیست. به همین خاطر در این موضوع صحبت میکنیم. موضوع دومی که ما صحبت میکنیم این موضوع لطکوب اخیر مهاجران مهنتی از جانب امان روسیه است که واقعا هم بسیار بسیار یعنی فاجعه بار بود و قلب انسان رو پاره میکرد. نواری که نشر شده در اونجا ما دیدیم که چی مشکلات ها به مهاجران مهنتی میان و با چی اساس اونها را میآیند دستگیر میکنن، لطکوب میکنن، میزنن، شکنجه میکنن و مثل حیوان با اونها رفتار میکنن و در چهره انسان هایی که در اوج قرار داشتن انسان نمیبینن، یعنی حیوان به نظر میکنن، همچون یک حیوان
با اونها رفتار میکنند. ما در این موضوع هم صحبت میکنیم. موضوعی که با همین ربط دارد موضوع دیگری که در تاجیکستان یک خانم فرزندش را به فروش گذاشته است به خاطر مبلغی که یک برای خورد و خوراکش داشته باشد و علاوه بر این برای گرفتن یک خانه، یعنی در عوض یک خانه و یک مقدار مبلغی معین. در تاجیکستان که حکومت ادعاهای جنت بودن آن را میکند، ادعاهای پیشروی آن را میکند، ادعاهای تمامی یعنی نمیدونم که ما دیگر در یک کشور صلح و امانی و آرامش و این زندگی میکنیم، در حالی که چنین واقعا رخ میدهند. و موضوع اخیری که داشتیم که به همین دو موضوع دیگری ما خیلی علاقمند است، این موضوع انقلاب است که ما همیشه در این موضوع فکر نظر خودمون رو بیان میکنیم تا اون بیداری فکری در جامعه ما وارد کرده شود تا اینکه ما بتوانیم به انقلاب فکری مردم کمک برسونیم. خب برمیگردیم به موضوع اولی ما. همدیران و هموطنان عزیز، همونطور که شما از رسانه‌های مجازی با خبر شدید، ایمانی رحمانوف در هفته همین اول همین هفته به فرانسه سفر کرد و در فرانسه در کنفرانس بین المللی اشتراک کرد که از جانب سازمان ملل متحد تشکیل کرده شده بود و علاوه بر این با پرزیدنت فرانسه ایمانوئل ماکرون نیز ملاقات داشت. به همین خاطر ما این مطلب رو از رادیو از پیلوس برای شما به نمایش میگذاریم و این مطلب رو با هم میخونیم. بعداً نوارهایی است که از جانب یعنی تشکیلات از جانب تلویزیون های رسمی حکومتی نشر شدن و اون نوارها را نیز در پخش مستقیم میمونیم و اونها را بررسی و تحلیل خواهیم کرد و اگر دوستان و هموطنان ما پیرامون همین موضوع چیزی گفتنی باشند میتوانند پیوست کنند. حالا پیش از آنکه من این مطلب را بیارم در اینجا به سمت شما برسانم، من چند نکته دیگر رو ذکر میکنم که این بار اول است که ایمانوئل رحمانوف بعد از آنکه مخالفان به خارج کشور سفر میکنند به اروپا آزادانه میآید و هیچ ملاقات از جانب مخالفان دیده نمی شود. ما دیدیم که در این سفری که ایمانوئل رحمانوف آمد یگان تظاهرات، یگان استقبال گرم و یگان نمود پیشوازگیری موجود نبود. این بار اول است که در تاریخ ایمانوئل رحمانوف بعد از آنکه که یعنی طولی 10 سال میشد که مخالفان در اروپا هستند، بار اول است که رخ میدهد و ما بیشتر با این تذکرم خواهیم کرد در روند برنامه بسیار، چون در حالی که میدانی مبارزی مخالفان سیاسی حکومت امروزه در اروپا هستند و ادعاهای از بعضی از راهبران عزیزی ما که بسیار احترامشان داریم و ولی به اینکه ما توانستیم انسجامی مبارزه و اینکه مخالفت تاجیک را تا امروز داشته باشیم و در بین آسیای مرکزی از بین رفته است، ولی میبینیم که در همون روند از بین روی مخالفت کلی تاجیک در اروپا علاقه دیده میشه و چون امروزه سفر ایمانوئل رحمانوف خودش یک گواهی از آن است. ما به این نقطه برمیگردیم. برای همین ما پیش از آن این مقاله را از رادیو از پیلوس به سمت شما برسونیم تا اینی که از این طریق ما بتوانیم برنامه را روشن بکنیم برای بینندگان. ببخشید دوستان، من نمیفهمم کدوم سگ همسایه بسیار سر و صدا دارد. اگر سر و صداش به شما اومد خیلی عذر میخوایم. خب این مقاله از پیلوس نشر شده است. ملاقات با ایمانوئل ماکرون و سخنرانی در کنفرانس سازمان ملل متحد عاید به حقوق و اقیانوس، ادامه سفر ایمانوئل رحمانوف در فرانسه. خب ایمانوئل رحمانوف رئیس جمهور تاجیکستان در روز دوم سفر کاریش در شهر نیتسه فرانسه با ایمانوئل ماکرون رئیس جمهور این کشور ملاقات و در کنفرانس سازمان ملل متحد عاید به اقیانوس شرکت و سخنرانی کرد. دفتر مطبوعات رئیس جمهور اطلاع داد که در واقعی با پرزیدنت فرانسه جانب‌ها به رشد همکاری با بخش تجاری و اقتصادی، انرژتیک، صنعت، کشاورزی، جلب سرمایه و تکنولوژی، استخراج و کارکرد کندن‌های فایده‌ناک توجه زیاد ظاهر کردند. خب توسعه همکاری با ساحه‌های فرهنگی و بشری، علمی و معارف و سیاحی ضرور شماریده شده است. طبق اطلاع رسمی همکاری در مسائل تغییریابی اقلیم و عاقبت‌های تاثیر آن به محیط زیست از جمله در چارچوب 10 ساله عمل برای دستگیری علم‌های یخشناسی
سالهای 2025-2034 از موضوع مهمی صحبت بوده است. ایمالی رحمانوف و ایمانوئل ماکرون دعوت کرده است که با سفر رسمی به تاجیکستان بیاید. همچنین رئیس جمهوری کشور ضمن سخنرانی در کنفرانس سازمان ملل متحد عاید به اقیانوس گفته است که حفظ اقیانوس و ذخیره‌های آبی وظیفه تمام کشورهای جهان بوده، تنها توسط اندیشیدن تدبیرهای مشترک و به راه ماندن همکاری‌های بین المللی عملی می‌گردد. در این زمینه پیشنهاد می‌نمایم که برای حفظ اکوسیستم‌های ساحلی و بحری و منطقه‌های تشکل منبع‌های آبی تازه تعداد فوندهای گلوبالی افزون کرده شود، گفته است ایمالی رحمانوف. در ادامه از تشبث گلوبالی تاجیکستان در دایره روند آب دوشنبه یادآور شده گفته است که دوام 10 ساله کشورهای عضو سازمان ملل متحد و نهادهای آن و دیگر جانبها برای محاکمه مشکلات اقلیمی به هم آورد. در برابر افزایش بی‌سابقه طلبات به آبشوی با سرعت پیری‌ها و کاهش ذخیره‌های آنها باعث نگرانی عمیق جامعه جهانی گردیده است. طی چند 10 ساله اخیر از 14,000 پیری‌های تاجیکستان زیاده از 1300 عدد آنها پر آب شده نابود گردیده است، ابراز داشته است ایمالی رحمانوف. رئیس جمهوری تاجیکستان از دستگیری تشبث تاجیکستان عاید به اعلان کردن سالهای 2025 همچون سال بین المللی حفظ پیری‌ها تایید کرده مبارزه این همایش بین المللی بودن تاجیکستان در روزهای 20 یادرس شده است. یادرس میشویم که ایمالی رحمانوف روز 8 ایون برای اشتراک در این کنفرانس به فرانسه سفر کرده و در چهاربینی‌های 10 ساله بین المللی عمل عاید به علم‌های یخشناسی 2025-2034 شرکت و سخنرانی کرده، یک قطار پیشنهادهای نیز بیان کرده است. این از جمله ببینید، از جمله رئیس جمهوری تاجیکستان گفت با مقصد آموزش تاثیر تغییریابی اقلیم در دوشنبه مرکز هماهنگسازی منطقه‌ای یخشناسی تأسیس داده می شود. یادآور میشیم که خب این چند نکته ای است که همدیاران و هموطنان عزیز ما از روند سفر ایمالی رحمانوف که به فرانسه بود خواندیم و کل حرفایی که در اینجا زده می شود و ایمالی رحمانوف در روند این سفر انجام داده است فقط در موضوع پیریه ها و تشکیل کردن یعنی سرجم کردن مالیه و پیشنهادی همکاری در این سمت برای حفظ کردن پیریه ها و یا گیاه‌هایی که در تاجیکستان هستند که برای به خطر ساختن فضای تاجیکستان بسیار کمک می‌رساند و چه آسیای مرکزی را از این پیریه ها یعنی کمک می‌گیرد. ما می‌بینیم ازبکستان با آبی نوشاکی و این چنین دسترس ندارد و بودن این پیریه ها بسیار مهم است و آب شدن اینها ضرر می‌رساند. اگر که ما از دیدگاه ظاهری نظر بکنیم، در واقع از دیدگاه ظاهری این بسیار مهم است، یعنی نه تنها مهمیت اون کم باید دیده شود، این واقعا بسیار مهم است که باید هم که چون این نشست ها زیادتر شود و واقعا هم باید پیریه ها حفظ کرده شود و همطوری که شما دیدید ایمالی رحمانوف برای این تلاش های زیادی دارد و میره و تلاش میکند تا اینه که همین چیزی مهم در جامعه بین المللی برای تاجیکستان توجه کرده شود و سرمایه به تاجیکستان بیاد. حالا سوال اینجاست که آیا تا کجا این سرمایه جلب کرده می شود و به تاجیکستان آورده می شود؟ این یک نقطه. و از همه نقطه مهم که نقطه دوم است که آیا این سرمایه اگر جمع شود بیاید، آیا با این پیریه ها برده رسانده می شود، کمک کرده می شود؟ در همین ساحه این پول مصرف کرده می شود یا نمی شود؟ چون ما معلومات های زیادی موجود است که هزارها پول ها و کمک ها برای مردم از جانب تمام کشورهای با نفوذ سازمان های بین المللی به تاجیکستان آمد رسید، ولی ما دیدیم که از جانب همین حکومت به نفع خانواده و از نام خانواده به تعدادی معین کمک کرده شد و بیشتری آنها به مردم فروخته شد. مثال عادی میگیریم، در زمان کووید 19 کرونا ویروس زیاد کشورهای ابوالقدرت به تاجیکستان خیلی زیاد کمک رسانیدند، از جمله امریکا، آلمان، خیلی زیاد واقعا هم کمک های زیاد ارائه کردند و ما در تاجیکستان دیدیم که نه تنها این کمک ها به مردم رسانیده نشد، بلکه به مردم این کمک ها فروخته شد و تعدادی خیلی کمی که او را هم رسانیده شد از جانب پیشوای ملت.
در حالی که وقتی کمک ها رسانیده میشد همون مهر و اینکه که کمکی که از جانب مثلا کشورهای خارجی است همونا در همون چی بود، ولی بازم در روی ماشین می نویسن که این کمک از نام جناب عالی، از نام پیشوای ملت فلان و بسمدان، در حالی که خود این مردم موقع چشم دارن، بینی دارن، میخوانن، میبینن که این یک تهمت، بهتان و ظاهر پرستی. ولی از همه بدترین حالتش این است که همین کمک ها وقتی که دولت های ابوالقدرت از تاجیکستان اثبات خواستن، دلیل خواستن که شما با ما اثبات کنید که شما همین را به مردم و خلق کمک رسانیدید، در جواب حکومت تاجیکستان چه گفت؟ گفت برای تشخیص کردن یا اینکه بررسی کردن مصرفات این قدر مقداری کمک های آمده، برای ما اول پول بیتید تا اینه که ما یه روند چی بگذارونیم که این پول در کجا رسیده است. تو برای ما تو پول روان نکنید، ما نمیتوانیم همین روند رو چکار کنیم؟ تحلیل کنیم، بررسی کنیم، تشخیص کنیم، ببینیم که همین کمک ها به مردم رسیده است یا نرسیده است. پس اینجا به خلاصه ما میگیم که سفر امامعلی رحمانوف و جلب سرمایه خارجی به تاجیکستان تنها به خاطر چی است؟ به خاطر خودش، به خاطر توجه خانواده است، به خاطر بیشتر ساختن اموال و فایده خانواده است، نه به خاطر مردم، نه به خاطر ملت، نه به خاطر کشور، نه به خاطر وطن، نه به خاطر این پیریه هایی که باید در اونجا یخ شود. در حالی که ببینید مطلب دیگر رو ما به سمت شما برسانم. در حالی که نگاه کنید این رو ببینید، همین هفته وقتی که امامعلی رحمانوف در فرانسه برای جلب سرمایه میگردد، شما میبینید که در تاجیکستان، در داخل وطن ما و شما، یک زن بازداشت زن در سوق با اتهام فروش کودک 4 سالش بر عوض خانه و پول. همین در حال هست که امامعلی رحمانوف میلیاردها دلار فوند خودش داره، یعنی دارایی امامعلی رحمانوف به تریلیون میرسد، بسیار دارایی زیاد دارد و اون طرف دارایی اولاد رو اگر کلا سرجم کنید از دارایی چندین کشورها میگذرد و خودش رفته است در آبشوی پیریه ها و یخ ها صحبت میکند، در حالی که در تاجیکستان زن برای فروختن فرزندش به خاطر یک خانه، زن به خاطر فروختن یک لقمه نان فرزندش رو چکار میکنه؟ به سودا میگذارد. برای گرفتن یک لقمه نان فرزند نابالغ 4 ساله‌اش رو به سودا میگذارد، در حالی که زیادی مردم از افغانستان گله میکنن که در افغانستان جنگ 30 سال میشود، مردم گرسنه‌اند، در افغانستان طالبان آمدن مردم رو به خاکخوری مجبور کردند، زنها کودکایشان رو میفروشند. در تاجیکستانی که امروز از دید چاپلوسای امامعلی رحمانوف و حکومت امامعلی رحمانوف جنتی روی زمین است، مادر فرزندی 4 سالش گوهرک چشم راش را چکار میکند؟ میفروشد. باز حکومت بیاید به جایی که ببیند که این نفر به خانواده تامین هست، خانه دارد، پول دارد، مال دارد، به کدام اساس میخواهد این فرزندش را به سودا به فروش بگذارد، میاد دستگیرش میکنند، نسبتش پرونده باز میکنند. بیایید این مطلب را با هم بخونیم. مطلب بسیار دردآور است. این به موضوع ما بسیار ربط مهمی دارد، چون وقتی که ما از آبشوی یخ‌ها صحبت میکنیم، باید از آبشوی حقوق‌ها، از زیر پا کردن حقوق زنها، از زیر پا کردن حقوق کودکان، از زیر پا کردن حقوق بیوزنها را باید صحبت کنیم. آخر نمیشود فقط از پیریه ها صحبت کرد. مگر سازمان ملل این حقوق‌ها را نمیبیند؟ مگر رحمانوف رو نمیپرسد که تو از آبشوی پیریه ها و یخ‌ها صحبت میکنی، ولی حقوق زنها در تاجیکستان در کجاست؟ حقوق یتیمان در کجاست؟ حقوق بیوزنها در کجاست؟ حقوق این فرزندها، این نابالغان در کجاست؟ آیا تو به فقیرای این وطنت کمک میرسانی یا نمیرسانی؟ آقا داراترین پرزیدنت هستی، مگر بانک شویتزر یا همین سازمان ملل از دارایی امامعلی رحمانوف مگر برخوردار نیست؟ مگر فرانسه از دارایی امامعلی رحمانوف برخوردار نیست؟ نمیداند؟ مگر
آخه اینا میدونن، همه این چیز رو میدونن که همین پدرنالت میاد اینجا دروغ میگوید. آخه دروغ میگوید، همین سبیل ماندن میآید در همین کنفرانس ها دروغ میگوید. آخه ملت این رو میدونن، آخه دولت این رو، همه این رو میدونن، جهان این رو میدوند. چگونه با این کمک میکنند؟ وقتی که ما میگیم دیپلماتی به دروغ تبدیل شده است در تاجیکستان، همین است. آخر دیپلمات رو به دروغ تبدیل دادن. آخه حکومت فرانسه 100%، پرزیدنت فرانسه 100% میدوند که امام رحمان چقدر دارایی دارد و میاد اینجا برای یخها و سرمایه برای یخها جمع کردنی است، در حالی که میداند که یک دوست فساد زده و مغروری است که فقط این پول رو جمع میکند و میره جیب خودش رو پر میکند. اینا که میدانند که اگر که بخواهد همون پولی‌ها رو از پول خودش جمع میکنند، ملتش رو از پول خودش چیکار میکنند؟ نجات میدهد و تمام زندان‌های سیاسی رو آزاد میکند. همین سازمان ملل که همین کنفرانس رو تشکیل کرده است، هزارها پرونده های محبوسان سیاسی به همین سازمان ملل رفتن از تاجیکستان. پرونده مقصود ابراهیموف در سازمان ملل هست، پرونده مقصود ابراهیموف زید سعید در همین جا هست، محمد علی حیی در همین جا هست، حسینی در همون پروندهش در اونجا هست، بزرگ مریار پروندهش در همون جا هست، هزارها در اونجا هست. یعنی همین روز بازم خبر رسید که یکی از زندانیان سیاسی که از ولایت مختار کوهستانی بدخشان بود در داخل زندان به هلاکت رسید. مگر سازمان ملل این را نمیداند؟ مگر کشور فرانسه این را نمیداند؟ آخه میدانند. وقتی ما میگیم که ظاهر پرستی دیپلمات و دروغ میگن، اینا نه پروای پیریه دارن، نه پروای هیچ چیز دیگه ندارن، فقط در رأس بین المللی باید آبروی یک دیکتاتور را باید بالا ببرند. بیاید مطلب را بخوانیم. پلیس ولایت سوخت یک زن را به اتهام قصد فروش دختر خردسالش بر عوض 14800 سومونی و یک منزل استقامتی از شهر خوجند بازداشت کرده است. ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت سوخت در برنامه ملیسه خبر میدهد اطلاع داد که زنی ساکن جماعت دهات آوچه قلعه ناحیه باباجان غفوروف بوده تلاش کرده است که دختر 4 ساله خود را فروشد. زن 27 ساله از ناحیه باباجان غفوروف امسه در برنامه نام و نسب زن پوره آورده شده است، اما از پیروز با رعایت معیار اخلاقی از اون نام نمیبرد. سنه 29 اپریل با دخترش را به خریداری شرطی بر عوض 14800 تومانی و یک منزل استقامتی در شهر خوجند فروشد. زن هنگام به دست آوردن مبلغ پیشکی موافقه شده از جانب میلیسه شهر خوجند بازداشت شده است. گفته شده است در بیانیه این میلیسه. ببینید دوام بخونید. کودکی که مادر تلاش فروختنش را داشت فرزند دوم از عائله دومی زن بوده است. در نواری که ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت سوق نشر کرده، زن متهم اقرار می شود که خطا بودن کارش را نمیدانست و کسی هم او را آگاه از راهش باز نداشته است. اما در جای شرایط ثبت شدن نوار اقرار زن و نظر پیوندان او به این حادثه معلوم نیست. این حال علیه این زن به مقتضی 167 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان خرید و فروش نابالغان پرونده جنایتی آغاز شده، خود او در حبس پیشکی قرار گرفت. دوستان اینجا شما بسیار تذکر کنید و بسیار اهمیت بدید که در همین جا همین بدبختا اصلا اهمیت نمیتین که آیا همین زن، ببینید یک کودکی در نوار ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت سوخت نشر کرد که زنی متهم اقرار می شود که خطا بودن کارش را نمیدانست و کسی هم او را آگاه و از راست باز نداشته است. یعنی اینجا را نگاه کنید. اما در چه شرایط ثبت شدن نوار اقرار زن و نظر پیوندان اون به این حادثه معلوم نیست است. اصلا از زن نمیدونن که این زن کی است و چی کار است، تحت چه شرایط زندگی میکند، خانه دارد ندارد، شوهرش عین حال هست نیست، بیوه‌زن است، شوهرش از دنیا گذشته است، این فرزند یتیم است، آیا با مواد غذایی این فرزند تامین هست نیست، چرا اساسهای فروختن این فرزند، یعنی تمام این نکته ها را ذکر نمیکنند. ببین حتی
در سال 2024 همونطور که میبینید در ماه سپتامبر سال 2024 یک ساکن جماعت دهاتی افتخار ناحیه رشت نیز برای تلاش فروختن کودک خود بازداشت شد. مقامات نیز آن زمان گفتند که این زن میخواست کودکش را بر عوض 15000 سومانی فروشد. این کار اول نیست که یک زن در تاجیکستان میخواهد فرزندش را بفروشد. این بار اول نیست که در تاجیکستان میخواهند فرزندایشان را بفروشند. امام علی رحمانوف رفته است در فرانسه در شهر نیست در کنفرانس بین المللی عاید پیریه ها صحبت میکند و از فضای بهتری حقوق انسان حرف میزند و میگوید که بیایید با ما سرمایه گذاری کنید پیریه ها و یخها را ما نظرش را ببینیم. ولی در تاجیکستان کودک بیچاره به فروش گذاشته می شود در تاجیکستان زیر نظارت امام علی رحمانوف. باز بر عوض که این مادر را بیان تحلیل کنن تشخیص کنن ببینن که این مادر بچی اساس این کودکش را فروخت، چیکار میکنن؟ میبرن زندانش میکنن که ما کادکس جنایتی داریم و تو حق فروش این خانواده را نداری. حالا اون چیز در نظر نمیگیرید که از کجا فرزند نابالغش را، اگر یتیم باشد، اگر خانه نداشته باشد، اگر پدر این کودک معلول باشد، رزق روزی فرزند را به دست آورده نتواند، از کجا بتواند این فرزند را نگهداری کند؟ همین است که وقتی که ما میگوییم که حکومت دروغ میگوید و برای شما چیکار میکند؟ تمامی کارهایی را که دیپلماتی را که انجام میدهد همش دروغ است. اساس این حرفا همین است برادران عزیز. ما در این نظر نیستیم که تاجیکستان در تغییریابی اقلیم با مشکل روبرو نمی شود. در این شک نیست که تغییریابی اقلیم در تاجیکستان تاثیر خیلی منفی دارد و آبشوی پیریه ها بسیار خطرزاست. ما این را درک میکنیم، اما پایمال شدن حقوق انسان، بد شدن سطح زندگی مردم صدها برابر بدتر از این است. چرا شما در نظر نمیگیرید دیگه اطرافش را که امام علی رحمانوف با این سفرها فقط میخواهد فضای سیاسی و امنیتی خود را، فضای آبرو و شأن شرف خود را در عرصه بین المللی پیش ببرد؟ او هدف ندارد که اینجا بیاید در اینجا چکار کند؟ تمام بگوید که نه ما میخواهیم تاجیکستان را بر اساس اون چیزی که پیریه ها آب میشوند، ذخیره ها از بین میروند و مردم ما جانش در خطر است. این پروای مردم ندارد. اگر پروای مردم میداشت این زن فرزندش را در سودا نمیگذاشت، از حال این مردم برخورد با خبر میشد. برای همین همدیاران و هموطنان عزیز خیلی خوب اهمیت بدهید و دقت بدهید که اساس فروش فرزند در تاجیکستان در چیست. چرا یک مادر باید فرزندش را بفروشد؟ من از شما سوال میکنم، چرا یک مادر جگربندش را، عزیزش را، دوست داشتهش را باید بفروشد؟ شما از همه خودتان سوال کنید. اینجا مادران هم هستند. آیا شما آماده هستید جگربند خود را بفروشید؟ تحت کدام شرایط یک مادر آماده می شود جگربند خودش را بفروشد؟ تحت کدام شرایط؟ هیچ مادر این کار را نمی کند. 9 ماه این مادر فرزندش را در شکمش بگرداند، آزار و اذیتش را بکشد، زحمتش را بکشد، هر روز آهوای بکند، اون را تولد کند، چند سال او را کلان بکند، با اون نان بدهد، لباس بخرد و بعدا او را بفروشد. آخه این مگر امکان دارد؟ مگر شما همچون پدر اجازت بدید که همسر شما فرزندش را بفروشد؟ در کدام شرایط شما با چنین بدبختی رضا خواهید شد؟ تنها در یک حالت، در حالت که این فرزند تو از گرسنگی به مرگ نزدیک شده باشد، شما میگویید که به خاطر پیدا کردن رزق روزی فرزند چیکار کنید؟ چه فروشن فرزند دیگرش را چیکار کنم بخورانم که دیگرش نمرد. وقتی از فضای آرام، امنیت، صلح، ثبات صحبت میکنید و از نام این ملت میلیاردها دلار را از دولت‌های خارجه دریافت میکنید، پس چرا باید به این مادران کمک نرساند؟
چرا از حال این مادران باید بیخبر بود؟ به جای کمک چرا این مادران را میبرید زندان میکنید؟ آخه شأن و شرف و انسانیت هم لازم است که باید باشد دیگر. آخه این گونه که نمیشود. تا کی این کار باید ادامه کند؟ 1 سال، 2 سال، 10 سال، 100 سال دیگر این مردم ما سالها زیر ظلم است. در دوران شوروی زیر ظلم بود، در دوران امیر بخارا زیر ظلم بود، اینون دوران امومالی رحمان بدتر و بدتر و بدتر می شود. هر روز این ملت را دروغ میگین، هر روز این ملت را فریب میکنین، هر روز نام این ملت را استفاده میکنین در عرصه بین المللی برای منفعت شخصی. بیاید مطلب دیگر را راجع به همین موضوع ببینیم. دوستان اگر این نوار صداش برای شما ناومد در فیسبوک یوتیوب به من بنویسین، زیرا میتواند که صدا گاه وقت نباشد. اگر صدا نباشد برای من خبر کنید. Обезьяны, ёбаные. Быстрее, блядь! Бегом, сука! Господи, пошел, блядь! Бегом, блядь! Пошел, блядь! Господи, сука, пошел! Все, блядь! Гуськом, блядь! Ой, идет, сука! Ползи! Лев! Лево, лево! Быстрее, давай, скорость надо! Да. За голову! Бегом, блядь! Бегом! Понятно, бегом, сказал. Спускайте. Шлем на голову. Спускайте. Не надо показывать сюда, спускайся. На голову руки, блядь. Бегом. Движение, бегом. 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 На голову руки. Ах ты, блядь, блядь, сюда, блядь, сюда. Только кричи, блядь, руки за голову, сука. Руки за голову, блядь. Что тоже тупой, блядь? Руки за голову. Руки за голову. Руки за голову, блядь. Вперед. دوستان اینجا را یک بار دیگر نظر کنید. اینجا را نگاه کنید. دیده چه خلزت؟ این مگر آبشوی پیریا هاست یا از بین رفتن حقوق انسان، از بین رفتن شخصیت انسان، ناموس انسان، شرف انسان؟ مگر این شهروند نیست؟ مگر این انسان نیست؟ مگر این زیستن نمیخواد؟ مگر این مگر وطن ندارد، کشور ندارد؟ و همه این هموطنی توست، هم کشوری توست، هم صفی توست، هم میهنی توست، هم خونی توست. همین ایمالی رحمان یک بار دیگر نظر، یک بار دیگر ببینید. همین را من بزرگتر کنم در روی اکران، شما خوبتر ببینید.
اینجا رو خوبتر من کلانتر کنم، شما اینجا رو یک بار دیگه خوب دقت بتید. ضربه رو نگاه. Руки за голову, блядь! Вперед! خود زدن رو دیدید؟ Кайся! За голову руки, блядь, положи! شما همین یک بار دیگر نگاه کنین، نگاه کنین زدن رو ببینین. این اینجا از اینجا شروع می شود. خوب دقت. از این شما همین زدن ها رو اهمیت بدین. چگونه انسان را، آیا این اسناد دارد ندارد، این تحت کدام شرایط زندگی میکند، به خاطر چی در اونجا رفته است، فرزند دارد، چند سال دارد، فرق نمی کند. ببین این ضربه را شما نگاه کنیم. این ضربه را ببینید. این ضربه من از همه شما سوال میکنم که شما در همین حالت قرار بگیرید چیکار میکنید؟ در این حالت قرار گرفتن انسان دیگر محافظ ندارد. این همین گونه آبروت هم میبرن، شأن شرفت رو میبرن، میزنن، در نوار میگیرن، نشرت میکنن در پیش خانواده، در پیش ملت، در پیش هموطن، در پیش جوراها، در پیش رفیقات، در همه جا آبرو و شأن شرفت میریزه. آخه این آبرو پسکنی ملت نیست، این آبشوی حقوق انسان نیست، این ریختن فرو رفتن از بین بردن آبرو و شأن شرف و حقوق انسان نیست مگر؟ رحمانوف در فرانسه نشسته است و چیکار میکند؟ پیریه ها آب شدن برای مبلغ بدهید. از بین رفتن یخها و پیریه ها فاجعه بار برای تمام کشورهای آسیای مرکزی خواهد بود. آخه این از بین روی کلی ملت ها در آسیای مرکزی مگر نیست؟ چرا یک بار صدا بلند نمیکنید برای این؟ هر کسی که صدا بلند کرد شما برده زندانش کرده. عمر علی قوتوف، ایزد امان، کرامت شریپوف، ده های دیگر وقتی که صدا بلند کردن برده زندانش کرده. بدر هر یک از اینها کرامت شریپوف میرفت میتقید، سنگ میزد، میگو چیکار کردید؟ کرامت شریپوف برده در تاجیکستان زهر داده کشتید. ایزد امان رو بردید در تاجیکستان 9 سال، بعداً باز 6 سال دیگه علاوه کرد و 15 سال برده زندان کردید. عمر علی قوتوف رو در ترکیه کشتید. ده های دیگر محافظان همین مهاجرا را بیرون از روسیه و بیرون از تاجیکستان کردید یا برده زندان کردید. برای همین من برادر رگا رو پیوست میکنم و بعداً برمیگردیم به این موضوع زیادتر صحبت میکنیم. سلام علیکم رگا، بفرمایید دوست گرامی. علیکم برادر، امیدوارم خوب هستی برادر عبیدالله. تشکر، زنده باشه. شما خوب هستین برادر؟ شکری پروردگار خوب هستیم برادر. این واز نواری که نشان دادی مهاجرای به نزدیکی شده گیاین برادر؟ بله در هفته گذشته این نشر شد، همین دو روزی نشر شده. مردم تاجیکستان از ظلم دارانه فقط این لعنت کرد. مهاجرای مهنتی از آسیای مرکزی است ولی اغلب اونها تاجیکن، از چهرهشون معلوم است دیگر. اساسا مردم تاجیکستان از ظلم دارن. امام علی خودش همی لعنت کرده، امام علی خودش همی کار میکنه، همی خودش میگه. امام علی
هر بازه که روایو رستم روایو همین هر داشتی کدامش که رفت اینا پیشکی من فکر میکنم گفزنون کردگیانی لعنت کرده ها دو ساک گفزنون کردگیان ما وقتی که من رفتم ظلم سر کنین گفتگی ایده پوتلر لعنتی هم دیگه و همین دیکتاتور ظلم میکنند کسا دوره ظلم دارن این برای منصب شتل بوی کورا میکنن الله اینو لعنت کنه که هم پوتین هم اوخی مرد شبه میمره می لعنتی این کو دیکتاتور وای لعنتی چی بولوی مردم موجیر ظلم میکنه امانسوشو اسکاروشی چی نمیگه همین ده من حیرانم همین مهاجروی هم آنها شاو برای قدر ریخن 50-100 کسان آنها شاو را میگیری همین لعنتیوی автомат چه میگیری در همین کنشون سیخ میکنی میگیری تیت پیت میکنی автомати خودشون کتی پوتره الله ترا لعنت کنه تی گاندون тебе рожу надо изнасиливать путле. Ты что делаешь? Ты не смотришь, что делает вашу армию, вашу ОМОНцы? Что делает, да? Ты гандон не смотришь, что делает они? Беахурат, бародар. Надо смотреть, надо... Они что делают? Они... روسیه هم فراموش کردم الله اینو لعنت کنه 6-7 سال شد نرفتم دیگه روسیه دانستم они что делают да путлер надо уважать با توجیکی گپ بزن اون اهل میفهمیدگی میفهمه دوستی گرامی پوتین باید آدم قرش کردگه من گپ میزنم بر روسیه هم نرمانی آدم قرش کردگه اونا شو عصبون وایرون شدگی همی مهاجرویم ریخی بد نشوند میگیره بلاغت میزنه اونا شو بره میگیری لغت چا میگیره مشکنی میپرته یورونده اونا شو بره میگیری اینمی همون که این پدام نلات همی چردونه همی میگیرن همتون جمعشن خیرز دم کرگی بو گرفته رفتگی انده همشون جمع شوند گیرن اخی اونا شو میگیری بلاغت میزنی پوچشا میگیری مشکنی میپرته من اگر در همجا میبودم اونا شو همین بلاغت زدگی کو تو میخوردم لینچ همه شکستم لعنتی автомат چه دست کشیده میگرفتم ده پیشونیش میزدم لعنتی اوخی همین لعنتی و اوخی همین مهاجرو هم مرغو مردم توجیکستان ای شما این قدر مرغ ریخی حیوانی لعنتی بو گرفته استودین همجا تفشا روین اوخی هم توجیکستان آکای خدم سر کرده تفشا رو اوخی توجیکستان گای میام رسیه ده رنگ مرغ همجا ده گشتین اوخی بعد همین مردم موجر دا میگن توجیکستان مردم توجیکستان دا چی ازبکن چی قلقن چی بالوسن چی کدومه چی توجیکن چی کدومه هستن اوخیه ای سرجم شدن در کره مرغ نشوین همجا مرغی نبینن احوال بینن اوخی کمتر کلاتونا کور فرمن چو کرستین اوخی بیاین اوخی توجیکستان امومله گیرین کوز مونن اوخی همه کوری امومله همه عیب اموملی لعنت کرده بو گرفتگی یک حیوان طاغوتی دشمن اسلام دشمن مردم توجیکستان دشمن تمامی اهل بشر دشمن تمامی کدومی که زیرش باشه دشمن اوای لعنتی هم دشمن خریستیان هم دشمن فورس هم دشمن طاغوت بود پرست دشمن همه چیه لعنتی اموملی بعد با همو محترم پوتین من چی گفتنیم پوتین اوخی کمتر شرم کنتی تو چیکار کردستی هم قدر امانسوت هم قدر همی حکومت کورکنوی دولتی کورکنوی ارگانت هم قدر ظلم داره بولوی مردم موجیر این مینه بولوی مردم توجیکستان اوخی کمتر نظر کن کمتر عقل دا کور فرم تو چیکو کرستی خطا پس زدستی لعنتی پوتین اوخی اکوکو امومالی یک دیکتاتوری لعنت کرده الو تو ای گذشته سی اوخی لعنتی اوخی تمامی جهان میخنده دا باروی توی پوتین تو چیکو کرستی اوخی تمامی آسیوی میونه چی تمامی 15 دولتی بود کو دشمنت میشه و روسیه تیت پیت میشه لعنتی روسیه نمیمونه انشالله روسیه تیت پیت میشه ولی هم درون پراکنده میشون همشون انشالله ورمون برای اول کمتر نظر کن که پوتین تو چیکار کردستی اکو که امومالی برای منصب چیکار کنین گفته است تو کمتر نظر کن که نبودش چی میشه امومالی هم میگیرن کوز میمونن بعد
چخیلی که امونسو چخیلی که مردم روز دشمنی کرده سای برای با مردم آسیای میانه ایمنم با مردم توجیک این میگرده возвращается все. Путин, ты хорошо подумай, что ты делаешь, Путин. Хорошо подумай, Путле. برادر ریگر زنده باشه. اگر اجازه دیگر صحبت کرده باشه صحبت کنیم ان شاء الله. تشکر. یگان چوپلس دروی اگر من انجا دا پویوندامون بیستم من گاب میکنم. امام علی دروی کچی گاب زنیم. خدا سلامت باش. حتما ان شاء الله. من کور دایم هم سرم وایرون شد دیدم. باش حتما پیوست میکنیم پیوست شد ان شاء الله. من انجا بیستم من یا اون کسایی شد من میکروفون هم میکشم یگان پیدر درومه گاب میزنم. حتما ان شاء الله. خب دوستان گرامی هموطنان عزیز، شما هم طوری که دیدید دستور نوار و واقعا وقتی که ما میگیم یخها آب میشوند حقوق زیر پا، منظور ما هدف ما معین مشخص است که ما واقعا میبینیم که حقوق مهاجران مهنتی واقعا در بدترین حالت قرار دارند. خب بیا برادر دیگر پیوست کنیم مسکو و بعدا ان شاء الله صحبت ایواز کنیم. برادر مسکو بفرمایید. سلام علیکم. مسکو صداتون ها؟ الو. مسکو صداش نبود، به خاطر خارج شدن. صحبت ادامه میدیم. همداران عزیز، ببینید ایومالی رحمان به شهر فرانسه سفر کرد و در روند این سفر واقعا هم سخنرانی نمود و جزئیات سخنرانی را من یک نوار را در اینجا دارم و این نوار را به سمت شما من این حال میرسانم و بعدا راجع به همین سخنرانیش صحبت میکنه و موضوع رو وسیع‌تر میکنه که چرا ایومالی رحمان در فرانسه امروز آزادانه میاد صحبت میکنه، در حالی که هر روز آمارهای بین المللی نشان میدهند که سطح زندگی مردم، سطح حقوق انسان و بد شدن افزای آزادی بیان در تاجیکستان روز تا روز در حالت فاجعه بار قرار دارد و پایان می رود. به همین خاطر ما این موضوع را یک بار دیگر میبینیم و بعدا ان شاء الله که برمیگردیم. یک لحظه من را کوتاه‌تر کنم که اینجور کنم که چون اگر ما این کار را نکنیم ویدیو با مشکل برمیخوره. وقتی با مشکل برخورد میتونن شکایت کنن چون نوارها از سامانه حکومتی هستند. به همین خاطر خب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در شهر نیتسای فرانسه در کنفرانس سازمان ملل متحد عاید به اقیانوس اشتراک و سخنرانی نمودند. در کنفرانس سازمان ملل متحد عاید به اقیانوس 15,000 اشتراکدار از 120 دولت جهان و زیاده از 70 سازمان بین المللی و منطقوی، سران دولت‌ها و حکومت‌های 50 کشور شرکت ورزیدند. ضمن سخنرانی رهبر دولت ما محترم امامعلی رحمان تاکید نمودند که امروز حفظ اقیانوس‌ها که بیش از 70% سطح سیاره را فرا گرفته‌اند به یکی از وظیفه‌های بس و اولویتناک بشریت تبدیل یافته است. پرزیدنت کشور ما محترم امامعلی رحمان اصرار داشتند که خطرهای معاصر با اقیانوس‌ها مشکلات عمومی بشری بوده بیش از پیش اندیشیدن تدبیرهای دستجمعی را تقاضا می‌نماید. به اندیشه رهبر دولت ما گرچند جمهوری تاجیکستان به واسطه به اقیانوس‌ها علاقه‌مند نباشد هم در پیشبرد روزنامه آب و اقلیم نقش کلیدی دارد. گفته شد که تشبس‌های گلوبالی تاجیکستان به خصوص در دایره روند آب دوشنبه در دوام 2 ساله کشورهای اعضای سازمان ملل و نهادهای آن، ساختارهای منطقوی و بین المللی و مالیوی، جامعه شهروندی و دیگر جانب‌های منفعت‌دار را برای محاکمه مشکلات گلوبالی آب و دریافت راه‌های حل آنها به سیاره آبشوی پریخا اندیشه‌رانی نموده. رهبر دولت ما محترم امامعلی رحمان ابراز داشتند که پریخا که یکی از سرچشمه‌های اساسی آب تازه بر شمار می‌روند، در نگهداری اکوسیستم گلوبالی نقش مهم می‌بازند. در برابر افزایش بی‌سابقه طلبات به آبشوی با سرعت پریخا و کاهش ذخیره‌های آنها باعث نگرانی عمیق جامعه جهانی گردیده است. تاکید نمودند سرور دولت ما محترم امامعلی رحمان. ذکر گردید که طبق قطعنامه داخلدار مجمع عمومی سازمان ملل همزمان 21 مارس همساله همچون روز جهانی پریخا جشن گرفته می شود.
و تاجیکستان روزهای 29-31 می سال روان میزبان همایش اولین بین المللی اوید به حفظ پیریخا شد. پرزیدنت کشور اظهار داشتند که چاره‌بینی مذکور به یک پلتفرم مهم برای بررسی تدبیرهای مشترک بهر حل مسئله آبشوی با صورت پیریخا تبدیل یافت. محترم امامعلی رحمان حفظ اقیانوس و ذخیره‌های آب را وظیفه تمام کشورهای جهان نامیده اظهار داشتند که تنها توسط اندیشیدن تدبیرهای مشترک و به راه ماندن همکاری بین المللی عملی شده میتواند. در فراورد سخن رهبر دولت ما محترم امامعلی رحمان پیشنهاد نمودند که برای حفظ اکوسیستم‌های ساحلی و بحری و منطقه‌های تشکل منبع‌های آب تازه تعداد فاندهای گلوبالی و حجم مبلغ گذاری‌ها افزون کرده شوند. اظهار امید کرده شد که چاره‌بینی امروزه برای تطبیق عهده‌داری‌های نو در سمت حفظ اقیانوس و موجودات زیرآبی زمینه پایدار و استوار خواهد گذاشت. خانم ها و جنابان، امروز حفظ اقیانوس‌ها که بیش از 70% سطح سیاره را فرا گرفتند و یکی از وظیفه‌های بسا اولویتناک بشریت تبدیل یافته است. خطرهای معاصر به اقیانوس‌ها مشکلات عمومی بشری بوده بیش از پیش اندیشیدن تدبیرهای دسته‌جمعی را تقاضا می‌نمایند. گرچند جمهوری تاجیکستان بواسطه به اقیانوس‌ها علاقه‌مند نباشد هم در پیشبرد روزنامه آب و اقلیم نقشی کلیدی دارد. تشبس‌های گلوبالی تاجیکستان بخصوص در دایره روند آب دوشنبه در دوام 12 ساله کشورهای عضو سازمان ملل و نیادهای آن ساختارهای منطقوی و بین المللی و مالیوی جامعه شهروندی جهت محاکمه مشکلات گلوبالی آب و دریافت راه‌های حل آنها به هم می‌آورد. دوستان عزیز، آبشوی با صورت پیریخا که یکی از سرچشمه‌های اساسی آب تازه به شمار می‌روند در نگهداری اکوسیستم گلوبالی نقش مهمی باشد. در برابر افزایش بی‌سابقه طلبات به آبشوی با سرعت پیریخا و کاهش ذخیره آنها باعث نگرانی عمیق جامعه جهانی گردیده است. طی چند ده ساله آخر از 14,000 پیریخ تاجیکستان زیاده از 1300 عدد آنها پر آب شده نابود گردیده است. تشبس تاجیکستان آید به اعلان کردن سال 2025 همچون سال بین المللی حفظ پیریخا دستگیری همه‌جانبه یافت. طبق قطعنامه داخلدار مجمع عمومی سازمان ملل همزمان 21 مارس همه ساله همچون روز جهانی پیریخا جشن گرفته می شود و تاجیکستان روزهای 29 31 می سال جاری میزبان همایش اولین بین المللی آید و حفظ پیریخا شد. چاره‌بینی مذکور با در نظر داشت آبشوی با سرعت پیریخا با یک پلتفرم مهم برای بررسی تدبیرهای مشترک برای حل این مسئله تبدیل یافت. حاضرین گرامی، حفظ اقیانوس و ذخیره‌های آبی وظیفه تمام کشورهای جهان بوده. تنها توسط اندیشیدن تدبیرهای مشترک و برای ماندن همکاری بین المللی عملی شده میتواند. در این زمینه پیشنهاد مینمایم که برای حفظ اکوسیستم‌های ساحلی و بحری و منطقه‌های تشکل منبع‌های آب تازه تعداد فاندهای گلوبالی افزون کرده شوند. اطمینان دارم که چاره‌بینی امروزه برای تطبیق عهده‌داری‌های نو در سمت حفظ اقیانوس و موجودات زیرآبی زمینه پایدار و استوار خواهد گذاشت. از توجهتون سپاسگزارم. دوستان گرامی، همونطور که شما دیدید در روند این برنامه رئیس سازمان ملل متحد نیز اینجا بودند
و بسیار با یک لبخندی از امام علی رحمانوف گوش داشتن و توجه میکردن. در صورتی که خودی رئیس سازمان ملل متحد باید شرم بدارن از این حالتی که در تاجیکستان عین حال روند است، چون سازمان ملل متحد یک از سازمان‌هایی است که در سازشنامه صلح امضایش رو گذاشته بود و باید هم که در اینجا شرم و حیا داشته باشند، چون وضعیت حقوق انسان، وضعیت زندگی مردم واقعا روز تا روز بدتر می شود و رئیس سازمان ملل نیز در اینجا نشسته است و از دیکتاتورهایی که در اینجا دعوت کرده شده است میشینند و گوش میکنند و وعده ها و حرفای پوچ و خام او که نه به نفع ملت است، نه به نفع مردم است، نه به نفع یگان کشورهای جامعه جهانی است گوش میکند و باز هم دیگران را جلب میکند که بیایید به این کشورها سرمایه بگذارید تا اینه که دیکتاتورها از سرمایه خارجیان چیکار بکنن؟ جیبهای خود را پر بکنن. وگرنه چرا باید از امام علی رحمانوف از دیکتاتور دعوت کرده شود در چنین نشست‌ها و او را به اروپا دعوت کنی در صورتی که در تاجیکستان هزارها زندانی سیاسی موجود است، حقوق مردم پایمال کرده می شود، تمام کودکان همونطور که گفتم کودک مادران الکی کودکاشان را برای ناداری خودشان در سودا گذاشتن و این چیزها باید در نظر گرفته شود. متاسفانه اون اتحاد، اون سرجمعی مخالفان تاجیک که در اروپا موجود بود امروز ننگ بر آن است که نتوانستند در فرانسه ای که مخالفان خیلی زیادن یک استقبال گرمی امام علی رحمانوف را انجام بدهند، یک تظاهرات در مقابل این بکنند که اونجا میتوانست باعثی ناراحتی امام علی رحمانوف شود و همونطوری که از کشور آلمان به ناراحتی خیلی و غضبین سنگین برگشت، در ایتالیا هم همچنین، در مسکو هم در نزدیک کرمل، در پراگ نیز شویتزار این کارها به میان آمد. باید چون این کارها انجام داده میشد که حالت سخت به میان می اومد. سهراب ظفر راهبر حرکت سیاسی گروه 24 که عین حال در زندان است با برنامه‌های جالب خود و پرنفوذ خود ده ها بار رحمانوف را چیکار میکرد؟ در همین سفرهای خارجیش غافلگیر میکرد. ما مسکو را فراموش نکردیم که در میدان سرخ برادر ما رحمت جان محمد جان و شهاب‌الدین بدلوف و یکی از دیگر برادران نیکولا اسمش در اینجا نبریم ملاقات کردند امام علی رحمانوف را و استعفایش را طلب کردند. و علاوه بر این ما فراموش نمی کنیم که در پراگ سال 2016 بود اگر یا 17 بود برادر ما نورالدین رضایی، احسان آدینیف و سه برادر دیگر که در اونجا رفته بودن استقبال و رحمانوف را در روبروش دیکتاتور اعلان کردن و پیشوازش گرفتن که این بدترین روزی امام علی رحمانوف بود. فرانسه این چونین در آلمان که ماشین امام علی رحمانوف به تخم زده شد و چندین تخم ها با او در ماشینش زدن و این چونین برادر عباس یک از مبارزان حرکت سیاسی گروه 24 در بالای ماشین امام علی رحمانوف خودش را پرتافت که واقعا همین ناراحت کننده نسبت همین خود امام علی رحمانوف بود. وقتی که با سران کشورهای آسیای مرکزی با هم دیدار کردن ماشین امام علی رحمانوف با مهر تخم در روی شیشهش دیده میشد و خود چهره امام علی رحمانوف پریدگی سرخ و وقتی برگشت در تمام جهان شأن و شرف و آبرو ریختن امام علی رحمانوف صحبت میکرد. ولی امروز ما میبینیم که پراکندگی، بدگویی یکدیگر، ناامیدی در چهره و در چه مبارزان باعث گشته است که امروز هر کس دنبال کار زندگی خود است و هیچ کس پروای آزادی و آزاد کردن تاجیکستان را ندارد. همه از پشت روزگار خویش شده است. فقط باید در یک خانه بشینند نسبت یک نفر دیگر غیبت کنند و یا اینکه برند در یک رسانه دیگر نسبت یک انسان دیگر بد بگویند و برای اتحاد، سرجمعی و از بین بردن بغض و کینه و عداوت تلاش نکنند. این باعث گشت که دیدید که امروز امام علی رحمانوف آمد در فرانسه آزاد میگردد، حتی فردا میتواند آلمان برود، ایتالیا و ده ها کشور دیگر در اروپا بگردد و من مطمئن هستم که یک نفر آماده خیستن به اونجا رفتن نیست. مشخص معین است. پس نیاز به اندیشیدن، نیاز به فکر کردن، نیاز به اونی است که مخالفان امروز بشینن فکر کنند که امروز
من با چاپلوسی کردن از یک نفر دیگر در سامانه‌های مجازی به آبرو و شأن و شرفی همین راه ضربه میزنم و نمیگذارم که ما بتوانیم بریم چیکار کنیم در تاجیکستان انقلاب کنیم. باید ما برای اتحاد و سرجمعی و دوست و مهر و محبت یکدیگر تلاش بکنیم. یک نفر دیروز خوب بود امروز بد شد، یک نفر دیروز باسواد بود امروز بیسواد بود بیسواد شد، یک نفر دیروز مبارز بود امروز خائن شد، یک نفر دیروز نمیفهمم نفر اصلی بود امروز نفر نمیفهمم فلان بیسمدان است. بس است دیگر از یک دیگر پراکندگی را به میان آوردن. برای همین باید ما بر بخیزیم و تلاش و کوشش ما بکنیم برای آبادی و آزادی تاجیکستان مبارزه ببریم و اتحاد و سرجمعی را به میان بیاریم و ببینیم که این پراکندگی ما باعث میگردد که رحمان در فرانسه آزادانه میگردد و استقبالش میکنن و ما و شما اینجا میشینیم و دیگر هیچ عمل اجرا نخواهیم کرد. همین گونه میتواند ده ها سفر دیگر انجام بدهد و اگر همین روندی که ما این حال داریم همین روند باشد هیچ مفادی نخواهد داشت و هیچ مفادی را نمیارد. وقتی که سال 2015 ما به اروپا سفر کردیم و در اینجا سرجمعی و اتحادی مخالفان موجود بود، تاثیرش مشخص معین بود. یک نفر در تاجیکستان مریض میشد، بیمار میشد، میخواستن بیرونش بیارن، با یک صدای عمومی میتونستن از تاجیکستان او را بیرون برارن، چون نیروی اتحاد سرجمعی مخالفان موجود بود. ولی با 4 تا چاپلوس که خود را مستقل شماریدن و در بین مخالفات جنگ انداختن باعث گشت که این درویگی، این دو جبهگی به میان بیاید و این کینه و بغض و عداوت به میان بیاید بین مخالفان. امروز روزی است که ما بیایم سرجم شیم، اتحاد شیم، بر بگردیم به وطن خود و وطن خود را آزاد آباد بکنیم. هر کسی به اندازه خود باید مبارزه ببرد، برای اتحاد سرجمعی تلاش بکند. ما باید به 4 تا اشخاصی که در راه مبارزه بغض و عداوت و تحقیر و دشنام میکنن و مخالف و مبارز را بد میگویم به اینا راه ندهیم در بین مبارزه. یک بدبخت برآمد گفت که سهراب ظفر نفر امنیت است، بوزی حکومت است، فلان بیسمدان است، برنامه حکومتی است. بعضی از اشخاص برای او منبر دادن، بعضی از اشخاص برای او پل روان کردن، بعضی از اشخاص دیگر برای او چیکار کردن؟ تمام داو دیسکر براش دادن که بیاد در تمام جاها برآمد کند و باز خودش را مبارز معرفی کند. فکر کرده که فردا در مقابل شما نمیشود؟ 2 تا بوز دیگر به نام جمشید و او دیگرش غیورزاده نمیفهمم برآمدن در 1000 جا 1000 مخالف شأن و شرف و آبروش برآمدن. یک روز در بری این مخالف بودن، فردا رفتن در آغوش دیگر مخالف چون پرتافتن، فردا دیگر رفتن در آغوش دیگر مخالف و همین گونه آبرو و شأن شرف مبارزه را رساندن. و هر کس فکر کرد که بله برای این من نقشه بکشم برود یک مبارز دیگر را بعد بگوید من پیروز شدم. ولی دیدید که عاقبت همین جسارت پیدا کردنی تعدادی که فهمیدن که چگونه مخالف را می شود بازی داد و بازی کردن با ما. و اگر همون روزی که همون بدبختی که نسبت برادر ما سهراب ظفر بد گفت، تهمت زد، اتهام وارد کرد، اگر در یگان جا برایش جا نمیدادن، برایش در پخش مستقیم جا نمیدادن، برایش پول نمیدادن، برایش هیچ چیز نمیدادن، میگفتن که نه تو باید برای این کارات اول دلیل بیاری که یک راهبر حزبی حرکت مخالف را تو تهمت اتهام وارد کردی. تو این دلیل را پیشنهاد نکنی برای تو در هیچ جای جا نیست. و اگر برایش جان نمیدادن مطمئن باشید که او بخشش میپرسید و این کار را دیگر هیچ کس جسارت نمیکرد. ولی برعکس شد. و اگر به همین غیورزاده کثیف جمشید و کثیف به این امینا اگر منبر نمیدادن
برنامه نمیدادن، جا نمیدادن، پخش مستقیم راه نمیدادن، کار به اینجا نمیزد. یک بار در جایشون میشنوندن، کار به اینجا نمیزد. این دو نفر چیکار کرده میتونستن؟ یک روز میبینیم ایرا تعریف و توصیف میکنن، یک روز دیگر میبینیم فلان فلان تعریف، یک روز دیگر میبینیم فلان فلانه، باز میبینیم که چند نفر دیگر در روسیه و در فلان جای فریب و غوغا وارد کردن. با نسبت چند نفر دیگر عریضه نوشتن در کشور آلمان. و اگر به همینا منبر دادن نمیشد، جا دادن نمیشد، کار به اینجا نمیرسید. من بیام بیننده شما 10 مراتب از این برنامه بیرونش کردم، باز از تعدادها میان خاطر میبینن بیارش. چرا؟ چون به نفع یک خاطرها کار میکند. بیا پیوستش کو، چون این آدم من است، فلانی را بد میگه، فلانی دشمنی من است، فلانی را مخالف است. این گونه راه بد کردیم در راه در مبینی و در چشم مردم که امروز هر کسی جرأت پیدا کرده است نسبت یک راهبر، نسبت یک مبارز بد میگوید. باید از امروز ما معین بسازیم که در این راه صداقت کی موجود است و با کی پیش رفت و این گونه اشخاصی که زبان درازی میکنن باید سر زبانشان عین حال گرفته شود. مطمئن باش که همین روز نسبت سهراب ظفر همین انسان، همین بدبخت اتهام وارد کرد، بد گفت، فردا از پشت تو همین گونه اتهام وارد میکند، بد میگوید، در صورت مفاد نرسیدن. یک مفاد، یک فایده اگر نرسد فردا در مقابل تو میخیزد. همین بزهای دیگری که در آلمان 2 نفری که همه را جنگ داختن، همه برنامه ها را خراب کردن، در همه جا رفتن ایرا به این جنگ داختن، این همین 2 امنیتی باز هم چیکار میکنن؟ کاروباری مخالفت جزیر میکنن. باز هم میبینیم شون امروز بعضی هایشون در یک حزب حرکت ها و کار میکنن پشت پرده. همین گونه کار ادامه میکند. برای همین باید ما و شما اتحاد باشیم، سرجمع باشیم، چون سری راهی ظلمه با اتحاد و سرجمعی میگیرم. ما اگر روز یک اتحاد می داشتیم، یک عمومی مشترکات می داشتیم، مطمئن باشید که ما در کوتاه‌ترین فرصت بچه ها را روان میکردیم در فرانسه و میتونستیم در فرانسه عمری رحمانوف را چکار کنیم؟ غافلگیر بکنیم. در کوتاه‌ترین فرصت رحمانوف روز 8 اعلام کرد، روز 9 هم در فرانسه بود و امکان ملاقات روز 9 هم بود. میتونستیم که روز 9 غافلگیرش بکنیم، مشکلی نداشت یک روز دیر شدن. ولی به هر بهانه یک چیز می نویسیم و دروغ میگوییم برای که اتحاد و سرجمعی هر روز از بین میبریم. چون غرض تمامی دیدی ما را، آبروی ما را برده، یعنی غرض این پیش ما را پرده پوشیده است و ما نمیبینیم. در چشم هر برادر امروز یک انسان خائن میبیند. هر روز امروز میگن که او فلانی دیگر خائن است، او فلانی است، فلانی است، در حالی که معین مشخص است که در مابین کی بازیگر است. ما اگر این همین 4 نفر اشخاصی که راهبرای حزب‌های مخالف را بد میگویند، اگر برایشان در همون رأس بالاتر منبر نتیم، منبر منظور پخشای مستقیم اگر نتیم، جا نتیم، مطمئن باشه در بر حزب‌ها ره نتیم، در بر حرکت‌ها ره نتیم و اگر پول و مال برایشان رویی نکنیم، مطمئن باشه که همینا از بین میروند، میایم پشیمان میشوند، دیگه این کارا نمیکنن. شاید هم بعضش از روی نادانی همین کارا بکند، ولی بعضش از برنامه حکومت این کارا بکنه. تا زمانی که این 2 نفری بدبخت به آلمان اومده بودن، بچه‌ها سرجم بودن، اتحاد بودن و هیچ مشکلات در بین برادران نبود. از روزی که اینا اومدن مشکلات در بین مبارزا آغاز پیدا کرد. یکی یک دیگرش بد گفت، ایش به ایش دشمن شد، ایش مادر ایش حقارت کرد، ای پدر اوش حقارت کرد، ای زن ایش حقارت کرد و همین گونه دشمنی ما بین مخالفا آغاز پیدا کرد. کی این مخالفت که این دشمنی را به میان آورد؟ این همین 2 نفر.
یک از خودش را بسواد میگیرد و گویا که این بیسواد دیگری چه اداره میکند و این را با او جنگ میدازد، او را با او جنگ میدازد و هر روز مادر حقارت کنک میگردند. باید تعداد بیناموسش تا اون درجه را پس فرمودن که میآیند جیانشون رو زنش حقارت میکنند، مادرش رو حقارت میکنند، خواهرش رو حقارت میکنند، باز با کمال احترام میرن در خونش مهمونی میشینند. این گونه انسان ها پایان فرمودن. برای همین ما باید کوشش تلاش کنیم اشخاصی که با دهن بد، با حقارت، با بد گفتن، با جنگ انداختن میآیند در مابین مبارزه قدم میگذارن، با اونها چیکار کنیم؟ منبر نتیم، راه نتیم، جا نتیم، از بین میروند. همین ها را کی آدم کرد؟ آخه ما آدمشون کردیم. همین ها را کی منبر داد؟ ما دادیمشون. آخه همون روزی که فهمیدیم که این انسان براش باید منبر نداد، باید منبر نداد، بیرونش کرد. همون روزی که فهمیدیم که این انسان ضرر میرساند برای مبارزه، باید بیرونش کرد. ولی تعداد انسان ها با چیکار میکنن؟ اونا رو در کنار خود قرار میتین. به خاطر چی؟ به خاطر بازی کردن. ولی از این پس هر کسی که بین این بزها اگر منبر بتیه، مطمئن باشد که به نفع اتحاد مخالفا کار نمیکند. به نفع اتحاد مخالفا کار نمیکند. چون اینا همه را با یکدیگر دشمن کردن. اساس دشمن سازی در بین مخالفان این دو سه نفر هستند. این همینا رو اگر در بین مخالفان و مبارزا جای ندهید، بیرون کنید، مطمئن باشید همه به یکدیگر دوست میشوند. همین مشکلات هایی که به موبایل اومد از کسی چیزی نوشته است، همینا هم از بین میرن، اقرار میشوند. همه میگن که ما اشتباه کردیم، یکدیگر رو میبخشن. من ده ها بار با این برادرها وقتی که میریم ملاقات میکنیم، در یک جا میبینیم اصلا با یکدیگر مشکل نداریم، با یکدیگر آغوش میکنیم، مهر محبت داریم، یگان مشکل نداریم. مشکل ما چی است؟ این همین دو سه نفر که میان مادر ای را حقارت میکنن، میرا میگه اون مادر را حقارت کرد، مادر او را حقارت میکنه پیش او، میبینیم تا گرد مبارزا جنگ دختر گشت است. رحمانو در فرانسه آزادانه میگرده. برای همین هم دیاران و هموطنان عزیز، ما باید برای آبرو و شأن شرف مبارزان مبارزه ببریم و کوشش تلاش کنیم که هیچ وقت اجازه ندیم که در صفوف مبارزان، در صف مبارزان اشخاصی مثل خس خاشاک جای کرده شود. هر کسی که در همینجا میاد حقارت میکند، جنگ اندازی میکند، باید بیرونش کنیم، جاش نتیم. یک مبارز بد میگوید، جاش نتیم، بیرونش کنیم. من هیچ وقت در برنامه‌ام اجازه نمیتیم که بیان نسبت یک مخالف دیگر حرف بد بگویند، بیرونش میکنم. و همین گناه را باید از طرف دیگر باشد، از همه طرفا باید باشد. سلام علیکم برادر عبدالخلیل، خوش آمدید به برنامه قدرت و حقیقت. بفرمایید برادر. سلام علیکم برادر عزیز. و علیکم السلام. من با فکر خودت راضیم برادر عزیز. نکی من هم یک اهمیت میتیم، ما تمام مخالفا هم ده همین گپ میگیم که ما مشکلی با یگان نفر نداریم، ما اتحاد میشیم، ما همه چیز. نکی نفرهای هستن که در یگان حزب حرکت نیستن، میخوان که در یگان جا جمع بشوند، متاسفانه یگان نفر اونو را قبول نمیکنه. من اینجا اومدم که اعضا جمع بکنم. مثال من خیلی نیست گروه من در تاجیکستان چیز شما میکنم. من تا تاجیکستان رفتن قطعی همه مخالفا یگان مشکلی ندارم. قدمش که همین یک قدم پیش زد قطعیشون تاجیکستان رفتم. برنامه من همینجا پیشنهاد کردم که من نمی کارا را میرم میکنم. بله. نه که متاسفانه یگان نفر قبول نمیکنه. باید یه اتحاده همین مخالفا باشه که همین مردم گیجو مراجعت بکنن. گیجو مراجعت بکنن که این مردم مثال قبول بکنن. که مثال من هم میخوام که این مردمی که اروپا دارن باید یک نفر بگیم که یک کلام حرمت بکنن، گوش بکنن که او انسان
بگیم که ای خطی کشیده شما نبروی، باید نمی کارو غیر قانون اگر کردی ای گروه ای حزب من میبروی میره. مثال یک چارچوبه ده مبارزه بردن در کار، برای که نفرها زیادن که میبرویند اشنا میکنن، بگیم با چهره مبارزه میبرویند، یک انسان بد میگن یک کس خوب میگن، این کاری خوب نیست. اگر ما یک دروازه داشته باشیم که باز باشه برای این مخالفا که مخالفا اگر بیان در اونجا بگیم یک درس سیاسی بگیرن، مثال یک نفر بگه که اینجا چارچوبه این قانون ده باید مردم این حرکت بکنه، اون چیزا من پیدا نکردم راستش. من چیزا برادر محمد اقبال یا که محیدین کبیری یا که دیگر انسان ها، من میخوام که قطعی انسان ها یک بار هم صحبت شما بگم که نه برادر عزیز، بیام لااقل یک نوع جدید راست کردن در کار. نمیدونم یک چیزی که همه مخالفا همونجا باشن بیان بگیم که یک درس سیاسی بگذارم، بعد من اگر یگان چی بگم یک انسان قهر میکنه که اون انسان خلق. من برادر عزیز، من مکتب توصیفی نه خوندم، 3 سال دیگه بگیم یک جو معلمی خوندگیم، امین الله اکبر دیگه همو درسی اومدیم دیگه، هم تراکتوری و سوارچیکی و نمیدونم کاره و اتوبوس و تراکتور چیزا رو هم جدا یاد گرفتیم. من یگان عالم نوک نیستم، یگان بگیم پروفسور نیستم که شما ایما یگان چی با آموزه. من پروست همین قرار نظر به دیگه انسان ها فرق میکنم، سفید ای سیاه خلاص. یگان خیلی من شو خودم زیادی ندارم. پروست مردم فکر میکنن که باید تو نمیدونم 4 تا دیپلم داشته باشی، 7 زبان بدانی، بعد ببروی ضد رحمانوف مبارزه ببری. نه، کلخاص چی باید مت حق داره که بروی مبارزه بر ضد ظالم. کلخاص چی که با من عبارتم با تراکتوریستم. و همین خاطر من خواهش میکنم که ای شما را هم دیگه برادرایی که هستن باید یک همخیلی اتحاده بسازن، مردم دعوت بکنه، یک بار بفهمونه کدمش بگب میکنه کدمش نمیکنه، دیگه میگو که او آدم در کروک ما نیست، خدا نگهبانش، ما همین آدم مبارزه میبریم، او آدم چی میگه نمیگه بهش دیگه توکلش به خدا. وقتی هیچ چیز نیست یک آدم میبره نمیدونم شما را چی میگه، یک کس اشور فیا چی میگه، یا که در برنامه من مثال میاد چون کی را میگه برادر عزیز، همون انسان برنامه داره، برای قطعش گپ بزن اگر مشکلی داری 100%. قطعی من اگر یگان گپ داشته باشی مرحمت همین خلکی همه قچز گفتنی بودم، ان شاء الله که یک میفهمن مردم سری همین یک مسئله در برنامه استقبال گرم اومدی رحمانوف در چی آلمان بودی در تخم زنی؟ بله. چرا امروز در تخم در فرانسه نزدی؟ برادر عزیز نگاه که همین اونجا دعوت شدگی بودیم که گفتن که رحمانوف میاد، بگن 3-4 روز پیش میدونستیم که رحمانوف میاد، ما پیشکی رفتگی اونجا پیش روزی 28م اومدگی بود، روز 27م با تا پیش پاسال هم یک میتینگ بود. خب مثال ما اونجا یا 2 روز پیشکی رفتگی بودیم به برلین، که اجای ما به برلین دیتا 12 ساعت اگر با پاییز برای. مثال با فرانسه هم که باشد روزی که ما اومدنش من خبر یافتم که رحمانوف اومده است. اگر یگان مشکل نبود، اگر مثال یگان 4 نفر میشیدیم یک ماشین ده میرفتیم، نه که من پیدا نکردم اون نفرها را، یگان نفر خبر نکرد که همین انسان اومده بیا بریم. آخه همون روزی که شما در آلمان جمع شدید تعدادتون از 20 نفر بیشتر یا 30 نفر بود اگر اشتباه نکنم. نه اونجا 3 گروه بود، اونجا بچهای 24 هم بودن، بچهای نهضت هم بودن، بچهای 24 در تخمزنی بودن، بچهای نهضت در پیش همون بوندسلاگ. در عموم حدود همون تعدادتون در همون تخمزنی وقتی که در پیش همون لطکوب کردن گو در همون کیره اونجا شب بود برادر عزیز، مردم نیمش در چون گیجا بود اونجا. در 10-12 یا دنیا بودن بچه خیلی زیاد، 10-12 نفر زیاد بود، نفرها آمد در هر جا بودن اونجا. نفرها در عموم 100 نفر مخالف زیاد رفتگی بود، بچهای بدخشان آمدگی بودن، بگیم که نهضت، پیمان، بچهای 24 بگیم نفرها زیاد بودن. با اونجا ازبک‌ها هم بودن، قرقیزا بودن، قزاق‌ها بودن، همینا اونجا آدم‌ها زیاد بودن. اون میتینگ به حد میتینگی خوب بود. لیکن متاسفانه امروز دیگه بگیم که من 100 افسوس میگم که
مثال به مثل برادر سهراب ظفر دیگه در بین مخالفا هم خیلی تصمیم گیر نبوده. هرچند که بگیم در اروپا نبود، مثال همین در آمدهای بگیم که رحمانوف، بگیم که همون انسان بسیار تلاش میکرد که مردم بروان یک بگیم که اعتراض بکنن. متاسفانه امروز مخالفای ما نمیدونم چیکار میکنن. من حیرانم ده برادرای عزیز. باید ما بدونیم که رحمانوف چقدر خواه میروه. رحمانوف در گیجا باید ما یک چیز خوب بدونیم. رحمانوف باتای فوق مون اومده، ما نمیدونیم که رحمانوف اومده. بخدا ما درگیر یکدیگر موقع کمیتاری هم یکدیگر ما شپیده ازیم به جایی که رحمانوف دنبال کنیم. ایجا باید بخبر شیم. باور بکنه متاسفانه ان شاء الله که خوب میشه و همش. من راستی زنگ بسیار زده سودیان یک ان شاء الله که با در علاقه این برادر عزیز خدا نگهبان. زنگو هم قدر زیادی میشه که دیگه وقت مبارزه رو نمیمونه به نظرم. به خدا دیگه هم عیس زنگ میزنه، عیوس زنگ میزنه. بو هم سفر فرانسه سفر نکردید باشه پینهونی بریم همونجا بود تخم بزنی نبینیمت؟ نه در فرانسه نیستم، من همجا بودم. بعد همونجا اگه تخم دادست رسید یا که تا روز تخم زنی تا دیگه جوب دی؟ نه من وابشه در تخم زنی من قطعی کوشانی یکم آدمایی که ما را پیش همونجا قپیدن ما بودیم. ای بی خدمت بود، ما را گفتن که نگرده در جو بشینه. ما خواستیم کم ترک چخ استادیم که اومدن به سبب خید کردن که مهم من کوشانی را قپیدن بگم که اونجا های کردن کلان پرایوت کردن. گفتن که شما ما میدونیم که شما کیه. خب رفت پیش همون وایشون بردن اتوبوسشون بگیم پرایوت کردن. گفتن که شما همین تریتوریا بروی هم تریتوریا بوندستاگ برو. اگون قواسو دادن که دیگه اینجا ندروی بروی اوکی. نه پروست هم دکمنتو پرایوت کردن. گفتن که خواهش میکنیم که بری اینجا. دیگه ما قانونشکنی نکردیم، برمدیم رفتیم اون میدان. این میدان اومدیم که اونجا لبه‌های ماشین رحمانوف پرید تخم ما اونجا پیش ما گذاشت که رحمانوف با ماشین وقتی گذاشت. ما تخم نداشته؟ نه در فکر ما نبود که تخم زدن. ما هم پلاکت داشتیم صورتای زندانیا و شعارا مخاطی. اونجا وایسادین برادر صحبت داشت به زبان روسی، منوچهر کوهستانی به آلمانی صحبت کرد. همه خیلی بود. متاسفانه امروز یک نفر در اومدن رحمانوف یک چیز ننوشت در فیسبوک نپرتافتن. اگر نمیدونم امروز درباره کبیری و محمد اقبال باشه، درباره یک کسی دیگر باشه، باور که یه نمود خیب میقپن مردم. رحمانوف در باید ما خیب بقپیم. رحمانوف اومده، ما متاسفانه یکبان کار نکردیم. بخدا ولی یاده کس از زنگ زدم بعد چی وقت نرفتی میگه ای برادری عزیز من گروه ندارم، من حزبی 500 نفره و 40 میلیونه ندارم، من یک خودم توخم، من آماده هم یک قطعی لبو آدم یک جای شما برم یکان کار بکنم. من یکان آدمی خلکی در برم ندارم که مثال من قدیم بگیرمشه برم. بله به همین خاطر من میگم که ما یک جای بشیم کار بکنیم که این خیلی مسئله ها به طرف نباشیم. همین حال ما همین مسئله که من صحبت کردم اگرچه نمیخوام که خدا اینجا دخیل بکنم با مشکلات روبرو نشه، ولی شاید هم کم کم بعد با مشکلات روبرو شه. در اون اگر ما نظر بکنیم مثلا 2 سال یا 1 سال پیش یا که 1.5 سال پیش در آلمان واقعا مخالفا تقریبا همش با همدیگر دوست بودن، این یک اختلاف وجود نداشت، تقریبا همه با همدیگر میرفتن میشیشتن و مشکل داشتن. همین مشکلات ها از کجا پیدا شد که این قدر روزی مثلا همه رنگی سگ پشکن ایش روی دیدن ندارد؟ من منظورم اشخاص بلندپایه نیست، مثلا رئیس های حزب و حرکت ها، بین مردم عادی همین مخالفا خودشو بین یکدیگر مثلا همه دوست بودن، رفیق بودن، یه جا میشتن چای میخوردن، مشکلات ها یک جا سر زد. چرا با اینجا اومد رسید که امروز همه با هم دیگر سگ پشکن؟ نه این نافهمی ها من فکر میکنم ان شاء الله که من فکر میکنم یا که اصلاح میشون مردم یا که همش هم میبرن تاجیکستان، همین دیگه بله، یا که همینجا مخالفت اصلاح میشه برای راست میره یکدیگرش رو احترام میکنه، یا اینکه میبرنش تاجیکستان. همین برادر بلال قربان علی و دههای دیگر باید نمونه مثال باشن که از بین ما توانستن برن و بازم میتوانن ببرن.
اگر ما همین پراکندگی رو هم ادامه بدیم. برای همین من از خودم همجا خواهش میکنم که به خاطر احترام به همین مخالفت از این پس هر کسی که در برنامه آمد و هر کسی که نسبت یک مبارز دیگر حرف بد میگوید او را چکار نکن، پیوست نکن. پیوستش کرده نسبت یک مخالف بدگو برنش کن. حالا فرق نمیکند در مقابل محیدین کبیری، در مقابل من نمیفهمم حسین اشرف، در مقابل مثلا نمیفهمم محمد اقبال صدرالدین، در مقابل بنده و بیلوی سعیدی، در مقابل هر اشخاص دیگری. هر حرف زد برنش کن، بگو این منبری که است، منبری است که فقط اینجا باید در مقابل یک نفر، یک خانواده، امام علی رحمان و خانواده‌اش باید صحبت کرده شود. اینجا منبر نیست که در این منبر بیای مقابل یک مبارز حرف بزنی، زبان درازی کنی و اگر حرفی استدلال داری، دلیل داری، بیا رفتیم روبرود کنی و بیا اثبات کن و در صورت اثباتت بعد ما هم شریک تو میشیم و در مقابل همون نفری را که اطمینان میسازی که این همین نفر انسان حکمتی است، بزی حکمت است، ما مبارزه میبریم با هم. اگر مطمئن بسازی، اطمینان بسازی و داشته باشی دلایل کافی کننده، ما در کنارتیم. اگر نداری تفریقه نانداز، جنگ نانداز، مبارزه را به یک پدرخانه تبدیل نکن. درست است که در صف مبارزان انسان ها با سواد و با معرفت زیاد نیستن که بتونن تمام این نفرها را اداره کنن، ولی به هر صورت هم همین برادرایی که در همینجا با هم جمع شدن در آلمان باید دینباره یک تجمع انجام بدن، با همدیگر دوست برادریشون ادامه بدن، ولی بدون همون اشخاصی که در بین اینها جنگ داشتن، بین اینها حقارت کردن. همین حقارت کردن باعث بیشتری جنگ می شود. باید همین حقارت از بین ببرن. ایشیشه گپای بد میگه، این باید از بین برده شود. زنده و سلامت باشید. دیگه وقت زیاد نگیرم، اگر که چیزی گفتنی باشه بفرما. آخر سخن منم همین گفتنیم که برادرای عزیز باید ما واقعا سرجم بشیم، سر یک مسئله کار بکنیم برای برگشتن به وطن، برای ساختن جامعه سالم. برای چیز باید ما تلاش و کوشش بکنیم. خیلی به اندیشه و به فکر نباشیم که رحمانوف اروپا بیاید، ما که رفتن نمیتونیم، لااقل تاجیکستان رحمانوف همیشه میاد، باید ما یگان کار بکنیم، بریم قطعش صحبت بکنیم، نمیتونیم به تخم بزنیمش، به یک کتی بزنیمش، به یک چیز بزنیمش که بفهمه که آها این مخالف داره. و همین خاطر باید مردم به طرف نباشه. خواهش میکنیم که بپیونده به ما، بگیم که سر یک مسئله تیزتر بیاییم، یک کاری بکنیم. انشاءالله. سلام علیکم. تشکر از اشتراک در برنامه. پروردگار نگهبان باشد. زنده و سلامت باشید برادران. خدا نگهبان. خوب همدیران و هموطنان عزیز، همونطور که شما صحبت گوش کردید، من پیرامون 3 موضوع صحبت کردم و واقعا موضوع اول سفر امام علی رحمانی بود و به کشور فرانسه و اشتراک او در نشست سازمان ملل متحد اوید به پیریاها و راجع به این موضوع ما صحبت کردیم و در روند همین موضوع 2 موضوع دیگر را داخل کردیم. موضوع اول این موضوع فروش کودک از جانب مادرش بود که این بار اول نیست، سال گذشته نیست، یک مادر دیگر نیز یک فرزندش را میخواست، فرزند نوبالغش را میخواست بفروشد و ما در این موضوع بسیار عمیق صحبت کردیم. این دردآور است و ننگ است برای ملت تاجیک، ملتی که سالها و سالها یعنی دنیا را زیر نظارت خود داشته است و به دنیا علم و فرهنگ تمدن آموخته است. و اگر ما ملتی که تمدن و فرهنگ داریم و اجازت بدیم در کشور ما کودک فروخته شود، مطمئن باشید که الکی باید ما در انسان بودن خودمان شک کنیم که ما به دنیا تمدن و فرهنگ آموختیم ولی از همون تمدن فرهنگی خود امروز دور شدیم. در این موضوع صحبت کردیم که بسیار عمیق است، بدرید گوش کنید و بسیار مهم است این نقطه. موضوع سومی که ما صحبت کردیم مسئله مهاجرت مهنتی بود که نوار اخیر نشر شده است که بسیار فاجعه بار است و لطکوبی سختی امان روسیه به مهاجران مهنتی بود که واقعا این نوار دل انسان را پاره میکند. واقعا من کاملا دل مشکست و اصلا در انسان بودن خودت شک میکنی که من چگونه انسانم، چرا اینقدر ضعیفم، ناتوانم که نمیتوانم و برادر خودم، هم ملت خودم، هم وطن خودم برام کمک برسانم که اینقدر به زجر، به ظلم، به ستم گرفتار شده است.
من نمیتونم برم از دست این ظالمان، این برادر ما، این هم خون ما، این هم ملت ما، هم شرف ما، هم دین ما نجات بدیم. این واقعا ما رو نگران کرد و مخصوصا شخصی بنده را که واقعا من زجر میکشم از اینکه ضعیفیم، ناتوانیم و نمیتوانیم بریم چیکار کنیم، دست به کار شیم. و در آخر ما همونطوری که در اولی برنامه اشاره کردیم که مسئله که متاسفانه به میان آمد، این مسئله آخری که ما نتوانستیم امام علی رحمه الله رو استقبال کنیم، نتوانستیم او را ملاقات کنیم، نتوانستیم او را به تظاهرات با اون دیدی منفی که در جامعه جهانی ما چی میکردیم در مقابل حکومت امروزه که جامعه جهانی یک تحریم وارد کنه ملاقات کنیم و فرانسه و سازمان ملل را بار دیگر مجبور بسازیم که در تصمیم های خود تجدید نظر بکند و اگر کمک کردنی است میتواند به مردم تاجیکستان کمک کنند، نه به خود خانواده امام علی رحمه الله. ما در آلمان در سال گذشته بود یا دو سال پیش ما توانستیم با بسیار برنامه وسیع امام علی رحمه الله را ملاقات کنیم، ولی امروز نتوانستیم این کار رو انجام بدیم. چرا نتوانستیم؟ چون اختلافات فقط در صف مخالفان به میان آمده است. امروز ما در نظریات درگیر یکدیگریم و ما کوشش میکنیم که همین چاپلوس ها را از بین ببریم. مشکلات درد غم مردم تاجیک که امروز وجود دارد این را به جامعه برسانیم، این را به جامعه جهانی برسانیم، نه اینه که بیستیم فقط چیکار کنیم در مقابل 4 تا چاپلوسی که نمیفهمم هر طرفی نباشد. من همین چاپلوس هر طرفی نباشد چاپلوسش میشمارم. چین چاپلوس امروز بیاد از یگان حرکت دفاع کند، از یک شخص دفاع کند، از ما امروز باید چاپلوسی نکنیم. ما امروز هدفمون واقعیت گفتن باشد و در مقابل حکومت امام علی رحمه الله مبارزه بردن باشد. امروز با اون درجه همین راهبرا خود من از جمله با اون درجه گرفتار شدیم که برنامه دقیق سیاسی خود رو کنار گذاشتیم و فقط تمام توجهمون بالای این همین اختلافایی است که در مابین مخالفه است این همین از بین برده شود. من بارها حتی اون روز در سامانه فیسبوک خودم نوشتم که آیا با این قدر مشکلات ها ما وقتش نرسیده است که بیایم در یک جا بشینیم فقط به خاطر یک نقطه تاجیکستان آزاد اتحاد سرجم شیم. ما را باید این همین نقطه سرجم کنند. مطمئن باشید که اگر راهبران همین حرکت و حزب های مخالف با هم بیایند، این اشخاص شخصی که مثلا کمتر است از بین می رود و ما یک اتحاد سرجمی می سازیم و با مبارزه را پیش می بریم. همین که سال 2016 وقتی که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بیرون آمد و با نیروهای سازنده انجمن نیروهای سازنده تاجیکستان نپیوست و اونجا این مشکلات به میان آمد که دخورگی به میان آمد، این مشکلات دوباره باید تکرار نشود. و همین گونه ما باز دیدیم که در انجمن هم همون چیزی که در انجمن نیروهای سازنده تاجیکستان ما در پیمان ملی هم به میان آمد که امروز پیمان ملی باقی است، 2 حزب در داخلش باقی مانده است، حزب نهضت اسلامی تاجیکستان و آزاداندیشای تاجیک. چرا چنین شد؟ چون اون انجمن نیروهای سازنده تاجیکستان با راهبری داداجان عطایالله به نظر گرفته نشد در گذشته. اگر اونجا به نظر گرفته میشد و در اونجا با همه تلاشات صورت میگرفت که زیر یک نفر، حالا اونجا نمیفهم داداجان میشد، راهبر محیدین کبیری میشد، هر شخصی که نمیشد با یک نشست گفتگو اگر در اونجا اتحادی به میان می اومد پیش میرفتیم کار به اینجا نمیزد. حد امکان دو جبهگی به وجود نمی اومد، همه مخالفات در یک جبهه می رفتن و بالاخره هم این دیون باره دیدیم که بازم شکست دیگری به میان اومد که دیگر در صف پیمان هم تقریبا حزب حرکت ها باقی نمانده و این حال نیاز به یک اتحادیه و سرجمعی دیگری است که باید ما او را تشکیل بکنیم و باور کنید اگر اون تشکیل شد هم از بین می رود. برای همین من پیشنهاد میکنم که با وجود تمام همین مشکلات ها باید بشینیم صحبت کنیم و اختلافات را در سامانه‌های مجازی کنار بگذاریم. من اصلا همین اختلافات را در سامانه‌های مجازی کاملا رد میکنم و دوست ندارم که چنین کارها انجام داده شود. به همین خاطر کوشش کنید و تلاش کنید که فقط مهر و محبت، شفقت و اتحاد سرجمعی را به میان بیارید و در دل مردم آن را جای کنید و از بغض و عداوت و کینه و این چیزا دوری بجویید. این چند موضوعی بود که دوستان و هموطنان عزیز ما صحبت کردیم. دیگر
وقتی شما را زیاد نمیگیرم برادران و هموطنان عزیز، الله همه شما را حفظ کند. پروردگار ما را به اتحادیه و سرجمعی برساند. پروردگار ما را از ظلم و ستم مالی رحمان و نجات بدهد. پروردگار ظالمان را سرنگون کند و مظلومین را به حقشان برساند. پروردگار ما را به تاجیکستان با سری بلند و نیروی قوی بر بگرداند. پروردگار ملت ما را با سرفرازی با یک حاکمیتی که در اون حاکمیت عدل وجود داشته باشد برساند. پروردگار همه ما را هدایت کند به اون راهی اهدنا الصراط المستقیم. پروردگار در دل ما نیروی پروردگار در دل ما جرأت بدهد. پروردگار به دل ما اون وجدان انسانی را جای بکند که دل ما رحم دل شود و در چهره های انسان ها فقط دوست ببینیم، دشمنی را از بین ببرد. پروردگار ما را از همه مهم پیروزی برساند. من شما را به خدا میسپارم. پروردگار همه شما را حفظ کند و در امانش نگهبان باشد. من بودم با شما عبیدالله سعیدی در برنامه 26 قدرت و حقیقت. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جنگ میبرای چگونه مردم باید بترسونی؟ در جنگ دیگران را میگو جنگ نیا. برخواست به سید مکرم، به یک کثیف‌ترین انسان در تاجیکستان حمله کرد. این شرفمندانه بود و تاجیکانه بود. یک قول حضرت علی است که بسیار مشهور است، میگوید که هر روز میگوید که من فردا آدم میشم. چرا از حوض آغاز نمیکنی؟ چرا از امروز شروع نمیکنی آدم شدن؟ به امید فردا میگذاریش. مشکل در اینجاست که ما از چند مسئله در هراس داریم، در حالی که طرف دیگه شان نگاه کنیم. همین هراسی که امروز ما در مخالفت میبینیم، بعضی ها با اشاره با طرز از بچه‌هایی که چهره آشکار میکنن در راه مبارزه میبراین، جان رو در خطر میگذارن، میترسن و یا اینکه اشاره میکنن که نباید این کارا کرد. باید یک نقطه را ذکر کرد دید که ما امروز از خطر میگریزیم ولی در خطر هستیم. یعنی ملت ما امروز خودش در خطر است، دیگه گریز فرار که نداره. یا این که میاد در صف مخالفت میشینی، مبارزه میبری یا پیروز میشه، زندان میشه، کشته میشه. و یا این که مثلا مثل اونی که میبرن در جنگ اوکراین را به قتل میرسون. امروز زیاده از 1000 نفر در جنگ اوکراین از طرف تاجیکستان، یعنی در با پشتیبانی از روسیه میروند میجنگن، ولی با از طرف اوکراین در مقابل روسیه میجنگن. زیاده از 5 تا 6 هزار در جنگ سوریه و عراق کشته شد. 10 نفر دیگهش در این و این تروریست ها در این طرف مثلا در کراکوس سیتی، اون طرف در افغانستان، این طرف در ایران، در هر جا در آلمان در عملهای تروریستی با گناه‌های گوناگون کشته شد. پس خطر در وجود ملت تاجیک و مردم تاجیک موجود است. امروز اگر ما حساب کنیم هر ساعت هر ثانیه ما یک تاجیک در روسیه یا زندان می شود با بهانه ها و اتهام های بافته که می بافن شد. مثلا میارن یک سفیدی را میپرتوین میبرن زندان رو، یک کار دیگر میکنن میبرن تا اتهام میکنن میبرن زندان. و یا اینه که زیر تحقیر شکنجه فاشیستا قرار میگیرن، دیپورتاسیون کرده میشن میرن تاجیکستان در بیکاری. و یا اینه که در همون داخل روسیه کشته میشن هر ثانیه. پس خطر نه تنها در این است که تو میره در تاجیکستان
شرفمندانه به خاطر ناموس ملت وطنت حد امکان پیش وجدانت بداری که به خاطر آزادی ملت و آزادی وطن برآمده و تو را بردن زندان کرد. شاید این بخشاش مردم در نظر نمیگیره، این نقطه ها را و این ارگومنت ها را نگاه نمیکنه. او طرفی که بله میروند زندان میشوند در این شکی نیست که بله قربانی است، ولی باید طرف دیگه شان نگاه کرد که ملت بدون اونم به هر راه و بهانه بوده زندان و کشته شد یا نشد. پس در این راه مقدس و شرفمندانه برای زندان شد بهتر نیست؟ همطور که برادر خودت او رو صحبت کرده که برادری من بارها میگنش که بیا گناه تا یعنی چی که بخشش بپرس، در مقابل این مخالفه حرف زن ما میبخشیم، زندان آزادت نکنیم. من هیچ وقت از راهم پشیمان نیستم و هیچ وقت بخشش نمیپرسم. این معنای چی را داره؟ او پیش وجدانش، پیش شرافتش چیکار کرده است؟ قانع است، مطمئن است که هیچ خیانتی نه به خدا کرده است، نه به رسول کرده است، نه به ملت تاجیک کرده است، نه به وطنش کرده است. پس شرفمندانه زندان رو انتخاب کرده است و شرفمندانه در اوج میسته و ذلت را نمیپذیره. فکر کن همین کسی که امروز میاد در روسیه به بهانه‌های گوناگون میبرن زندانش میکنن، آیا همین وجدانش عذابش نمیتیه که چرا من امروز زندانم؟ به خاطر چی در روسیه من زندانم؟ یا این کسی میره در جنگ اوکراین کشته میشه، آیا این شهید میشه؟ نزد پروردگار فردا جواب نمیده. برای همین ملت تاجیک که در همین جنگ اوکراین و روسیه هیچ دخالتی نداره، ربطی نداره، در اینجا گناه نمیگیره، پیش وجدانش عذاب نمیکشه. اگر زنده هم باشه اون اونجا رفته میگه مادرش عذاب نمیکشه که فرزندش شاید امروز بمیره فردا بمیره، پدر فرزنداش، زنش، نزدیکاش اذیت نمیکشه. پس ملت ما الکه در یک وقت حالت جنگی قرار داره. این نقطه را باید در نظر نگیریم، باید برآمد مبارزه را پیش بود. امروز فردا ما خودت پیر میشیم دیگه، ما اوت برای سنگر رفتن نیستیم. پس جوانی نباشد که نباید برای سنگر آماده نباشد. پس کی میره و این انقلاب میکنه؟ بله. کی میاد قربانی میکنه؟ من و تو الگه بس این چیل میدرویم امروز فردا دیگه دویده نمیتوانیم. ما از 23 سالگی ما در این راه بر آمدیم. او زمان جرأت و جسارت و توانایی قوی بود، میتونستیم میره در جنگ. باز علیها هر سال سینما میره امروز فردا و چیل میدرویم و 10 سال بعد 50. ما در کدام سنگر به کار میریم؟ پس سنگر این نسل جوان و نیرومند با بازوی تاجیکی قوی اسلامی برمیخزه میره انقلاب میکنه. پس نباید از شعرها ترسید، نباید از برآمدن راه مبارزه ترسید، نباید از ریسک کردن و از خطر کردن ترسید. اگر همین روز در تاجیکستان یک ظالمی که میبروید یک خواهر مسلمانی تو را اذیت میکنه، اگر تو جسارت پیدا کردی همون را لطکوب کردی 100 سال زندان میکنن. شرفمندترین مردم میرن 100 سال زندان میشن. میرم میشینم زندان، مشکل نداره، بگذار چهره ما آشکار میکنن، خائن میگن، مشرک میگن، نمیفهم، هزار اتهام بزنن، ولی من نزد وجدانم، نزد دینم، نزد ملتم، نزد خواهر مسلمان تاجیکم افتخار میکنم که به خاطر این بردم مرا زندان کردم. این افتخار است. آیا من همین یک نفر را جزا دادم؟ آیا فکر کردی نفر دیگه جسارت میکنه این کارا میکنه؟ من اگر فردا انقلاب کردم دست اون نفر را که با این همین سید مکرم حمله کرد دستشم میبوسم. او قهرمان است. موفق شید نشید فرق نمیکند. همینه که برخواست به سید مکرم و یک کثیف‌ترین انسان در تاجیکستان حمله کرد، این شرفمندانه بود و تاجیکانه بود. این هزارها فتوا برآورده است در مقابل همین ملت و همین دین، همین کشور. این شرفمندی است. این را جوان مرد میتونه بکنه، این را یک زن صفت نمیتونه بکنه، این را در پشت پرده بجا شده نمیشود کرد. این را باید جسارت مردانگی و چی را پیدا کرد که برآمد این کار را انجام. پس نباید از زندان، از مردن، از شکنجه، نمیفهمم از این اون ترسید. باید برآمد صحبت کرد، باید برآمد مبارزه بود، باید برآمد نقشه ها را بود که باید چیکار بکنیم. ما با برنامه های داریم خود مبارزه، ما خود نترسونیم مردم که نبراید کشور این در زندان، نبراید. از زندان چرا باید بترسم؟ مشاهد برادری در زندان است دیگر. سهراب ظفر 30 سال زندان شد، نمیدانی زندان شد در
روز دادگاه به مادرش گفت که مادرم غم نخور، پروا نکن، من نه خیانت کردم، نه دزدی کردم، نه یگان تجاوز کردم کسی را، نه قانونی را شکستم، نه به وطن نه به ملتم خیانت کردم. گفت کسی در پشتت نیست. گفت مادر غم پروایی نکن، بگذار کسی پشتی منم نباشد، ولی وجدانی من پشتی من هست، خدای من پشتی من هست. این برای من کافی است. یعنی اینا میگن شرفمندانه مبارزه بردن، اینا میگن شرفمندانه در راه ایستادن، اینا میگن شرفمندانه برای آزادی و آبادی وطن جنگیدن. خب وقتی خود جنگ میبرای چگونه مردم باید بترسونی؟ در جنگ دیگران رو میگو جنگ نیا. خب جنگ شهادت میخواهد دیگه. تو در جنگی دیگر را دعوت میکنید برادر جنگ نیا که در اینجا خطر داره. خب تو چگونه مجاهد مبارزی؟ چرا دعوت میکنی پس؟ چرا مردم میترسانی؟ درست. نباید انسان ها را ترسان. جنگ جای ترس ندارد. اگر به جنگ نمیخوای نیا دیگه. این جنگ است. جنگ امروزه همین است که میبروی میزنی، مبارزه میبری، یک ببین پدر سوخته میستی سید مکرم جزا میدی. همین جنگ است خودش. عینی ها مبارزه از همین طور آغاز میشود. باز 10 نفر و مثل این مبارزه که برآمد سید مکرم یا شپات زد، ترساند است، وحشت در داخلش جاری کرد. 10 دانه دیگه مثل این شیرمرد باشه، این بازوی تاجیکش مثل همین باز کنه، مطمئن باش که در تاجیکستان دیگر کسی جسارت نمیکند بالای یک خواهر تاجیک، بالای یک ریشدار، بالای یک ارزش ها چکار کند؟ اتهام بزند، حرف بزند، یا برای در داخل مسجد حقارت بکنه به ناموس تاجیکستانی و ارزش ها. مطمئن باشید کارو نمیکنه. پس مشکلی ما در همین جهت است که ما توانایی جزا دادن همین اشخاص. ببینید در چچنستان امروز چه اتفاقی میفته. کوچکترین انسان همین قادر رو یک دیکتاتور است، ولی وقتی که با ملتش کسی یک کار میکنه قربانی میشه، 100 نفر رو روان میکنه که برای امر جزا بدید، میره 100 سال دیگه زندان میشنه، در همون زندانا میشنه، به تا اون کمکش میکنه میبره رشد کنه، در همون زندان 6 تا است. ولی ملت چه دفاع میکنه کو؟ ناموس خواهرش دفاع میکنه کو؟ کدام چچنی در روسیه امروز روسا میبرن اینقدر اذیتش میکنن، میزنن کوبشن، او رو به جوابگری نمیکشن. اول قادر ملت خودش 2 میلیون 2 میلیون 10 میلیون تاجیکیم در تاجیکستان. آخه ما امروز در برنامه برمدیم از چی حرف میزنیم؟ نبرویه که جنگ نکنه که در اینجا خطر وجود داره. خیلی ترس است دیگه. آخه ما مردم خیلی بس کنیم مگه بریم دیگه هممون برم چهره ها رو بجا کنیم، آخه بکش ویدیو تا به ویدیو گپ زنیم مگه. تمامی پهلوهای مسئله هایی را که صحبت میکنیم باید طرف های مثبت و منفیشون در نظر بگیریم، ارگومنت ها را باید بیاریم در مابین و بسنجیم که وزن کدامش بالاتر است. وقتی در جنگی باید جنگی، باید مبارزه بود. آخه در جنگ رفتی شمشیر که نکشتی میزنن گردن تا میبرن. جنگ رفتی میجنگی. بله. به همین اساس من خواهش میکنم که وقتی که نکات را ذکر میکنید اول یک سنجش و تحلیل بگذارونید که همین حرف من میزنم آیا ضرر دارد به ملت، بر روند مبارزه، بر رسیدن به همین انقلاب یا نه. آیا فایده من از ضرر بالاتر است یا کمتر؟ آیا نفع من برای مبارزه بیشتر است یا کمتر؟ اینا را پهلوهاشو باید سنجی. بدون سنجش برآمدن این نکات رو زدن این ترساندن مردم است. خب بگیم که بگذار که مردم نبروین به چهره. آخه همین مردم بیچاره چیکار کردن تو در طول 10 سال؟ کجا شدن؟ کدامش تو میشناسی؟ من میشناسم همین بیچاره رو. کدام کاری عملی در طول 10 سال کردن؟ در طول 10 سال مادری تا عذاب بکشه، پدری تا عذاب بکشه، مادری ما عذاب بکشه، پدر ما عذاب بکشه، تمام نزدیکای ما تا عذاب بکشن، در خارج در غربت بگردیم، اذیت بکشیم، هر روز استرس بشیم. ولی
همون پشت پرده در کجا انوخی؟ چرا یک کسی که امروز خونه تو میروه مادری تن اذیت میکنه، مادری پیر تن نوار میگیره، در ابرو و در شان شرف در چی میبره که بگه که بچه من آق کردم دیگه نیایم بچه من تو که بیا نیای من تو آق کردم. چرا نروه همین کسی که به همین کار میکنه تر همون جزا نتیه؟ پس همون آدمی پشت پرده دروغ است و نیست و بدن نبدنش معلوم نیست. این برادر نوشته است که چهره نشان دادگان بسیار کردن کو اکو، یعنی منظورش که بسیار کار کردن. یعنی چه کار کردن؟ چهره نشان دادن منظورش به این یعنی به کنایه. یک برادر مبارز است، نظریات خوبی می نویسه. خب نگاه که وقتی که حرفو به این مطلب یعنی خط بخته متقاعد میسازه که دیگرها برمدن حرف زدن به چهره چی شد که من برام چیکار کردن اونا که من بکنم. وقتی که رسول خدا صلی الله علیه و سلم به میدان مبارزه برآمد دعوت شروع کرد، هر کسی که در کناری او به دعوتگر مثل همون شد؟ نه، جنگ کردن. برمدن یک از شمشیر در دستش گرفت، دعوتگر چهره قطعی برمد رفت دعوت کرد. کدام اونها پنهانی بده؟ خیلی وقتی که در راه مبارزه برمدی دیگه میره جنگ میکنی. ما اگر نباشیم دعوت نکنیم پی پشت پرده از کجا نقشه را پیدا کنیم بری بجنگیم؟ و بهانه گفتن لازم نیست. خودم مطمئن بسازی که اونا چیکار کردن که من برام بکنم. خب آشکار نمیتونی، توانایی صحبت کردن نداری، توانایی تحلیل کردن بررسی کردن رو نداری، پس مسئله پشت پرده ش نگاه کن. برو بگو برادر من امروز تواناییم این همین قدر است، من چیکار کنم؟ من مثلا زور من خدمت نکردم، نمیتوانم برم یکون کار کنم، ولی میتونم این قدر مبلغ بدیم برای این فلان کار، اگر بشوم مثلا فلان کار. یک نفر دیگه میبره میگه که برادر من یک فرزند دارم و همسر من چی است، شاید من پشت پنجره برم، برای من مثلا 5-10 هزار دلار در کار است که من به یک نقشه را اجرا کنم. تو باید اون نقشه را خراجات او را به دست بدی. بعضی حالت‌ها انسان باید با تمام وجودش بیا خدمت بکنه. اگر ایش نمیتونه دیگر شب بتونه، دیگر شب نمیتونه دیگر شب بتونه. یعنی خطاب مطمئن دیگرو چیکار کردن که من بیام بکنم. من وقتی که رسید من میدونم چیکار کنم، ولی وقتش کی میرسه؟ هر روز دروغ میگیم وقت بیاید، کی میایم اون وقت ما خود نمیاریم وقت نمیاد بس پیش میاره. همون پروردگار میگه در سوره رعد ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. حالت هیچ زمان تغییر نمیکنه تا زمانی که موت تغییرات به وجود نیاره. این حالت ما کی تغییر پیدا میکنه؟ دروغ گفتن قطعی نمیشود برادر، فریب کردن قطعی نمیشود. با وجدان خودت دروغ میگوی، با من نه، با وجود خودت دروغ گفته که فردا به خودت تکلیف کرده استی. یک قول حضرت علی است که بسیار مشهور است، میگوید که هر روز میگوی که من فردا آدم میشم. چرا از حاضر آغاز نمیکنی؟ چرا از امروز شروع نمیکنی آدم شدن؟ به امید فردا میگذاریش. یک مطلب دیگر ارتاجی کی بود کو میگوید کار امروز به فردا مگذار، دوامش حالی در یادم نیست. خب بدتر بود، یک چیزی سخت‌تر میزد، ولی به زبان نیارم. تمام این برنامه ها را برگزار میکنن، تمام این کارها را میکنن فقط به خاطر خوشحال شدن جناب عالی. در سال 2021 وقتی که امام علی رحمان فرمان داد در ولایت مختار کوهستان بدخشان، همین سربازانی که به اصطلاح امام علی رحمانوف گویا وطن دوست بودند بالای مردم عادی تیر خالی کردند. وقتی که یک سرباز و هموطن خودش را بیگناه میکشد و سوال نمی کند که اینجا من چرا این را کشتم، چگونه می شود گفت حسی وطن دوستی و حسی وطنداری دارد؟ ما میتونیم این را بگوییم، ما میتوانیم اینجا ادعا کنیم که در امنیت در این سربازان ما، سرحدهای ما امروز از جانب کسانی که میتوانند در مقابل هر دشمنی بیستن نگهداری کرده میشن، حفاظت کرده میشود. وقتی که سرباز ما میراد در بدخشان بالای مادری تاجیک که فرزندش به شهادت رسیده است از دست همین ظالمان، بازم تیر خالی میکنه.
تابوت فرزند مادر در دستش در میدان ایستاده است، میاد لطکوب میکند و کسی که از فرزند این اومده در اونجا حمایت میکند و قتل میرساند، شکنجه میکند. ما میتوانیم این را وطن دوستی و وطن داری بدانیم. سال 2012 وقتی که همین هموطنان ما به خاطر دفاع سرزمین خستند، باز هم امامعلی رحمانov این با یک امضا به یک قرار مردم و سربازان را روان کرد. در ولایت مختار کوهستان بدخشان زیاده از 100 نفر به قتل رساندند و این همین سربازا رفتن در اونجا به قتل رساندند. کدام وطن دوستی حسی وطن داریم؟ ما از کدام مسئله میتونیم در اینجا سخن کنیم؟ یعنی فقط تمام کارات تبلیغ خانواده رحمانov و خدمت به خاطر یک اولاد و یک شخص و هر کاری که برای شایسته اون باشد چیکار میکنن؟ انجام میدن. حالا من به نقطه بعدی برمیگردم، ولی اینجا میخوام این نکته رو ذکر کنم که در همین گرند سلمی که در دوشنبه برگزار شد، گوشتین جدا، در همین جا یکی از تبلیغگران همین حکومت، یکی از کثیف‌ترین انسانی که در اونجا رفته بود، نقطه خیلی جمله خیلی معروف این چاپلوس‌ها رو در اونجا اشاره کرد که ما تمام این برنامه‌ها را برگزار میکنیم، تمام این کارها رو میکنیم فقط به خاطر خوشحال شدن جناب عالی. وقتی که ما میگوییم که تمام کارها در تاجیکستان انجام داده میشود به خاطر یک خانواده، به خاطر یک شخص، اینجاست که از زبان خود آنها این برآورده میشود. خود اون شخص در همون روز ورزشی که یک نمایشی خیلی بزرگ در دوشنبه بود، در اونجا در حضور تمامی ورزشکاران صحبت کرد و گفت که تمام این ورزش‌ها را ما تشکیل میکنیم به خاطر خوشحال کردن، سرخوش کردن جناب عالی. یعنی به خاطر بهتر ساختن و سرخوش کردن یک شخص تمامی کار رو انجام میدن. هدفشون بهبود ساختن ساحه ورزش، ساحه نظامی نیست. هدفشون بهبود بخشیدن خانواده و حفاظت خانواده امامعلی رحمانov است. خوشحال کردن یک خانواده رقاصه است. ملت مسلمان امروز آمده است به اون درجه رسیده است که به فرمان یک بدبخت اجازت میگیرد میرود برادری مسلمانش را به قتل میرساند، باز میآید چیکار میکند؟ برای این رقاصه میرقصد و سرود میخواند و کل میجنباند. این است مگر شیوه مردانگی در ملتی مردمی تاجیکستان؟ از کجا این تعلیم را ما گرفتیم که باید برای سرخوشی یک خانواده ما بریم هموطن خود را بکشیم، ما بیایم رقص سرود در یک طرف دیگه اجرا بکنیم؟ همون زمانی که مادر گلبدین زیابکوف در ولایت مختار کوهستان بدخشان نالش میکرد، ناله داشت، غم میخورد، در خانهش گریه میکرد، همین بدبخت ها بودن که در با میدان شهر باروخ چکار کردن؟ خاروخ چکار کردن؟ رقص پیدا کردن، حافظای سراینده های مشهور تاجیکستان آوردن، یک رقص سرود کردن، با چند تا کثیف بدخشانی هم در همونجا برومد رقص کرد، سرود خواند، نمیفهم فلان و بسمدان کرد، در حالی که مادر غمخوار تاجیک که فرزندش را از دست همین ظالمان به قتل رسانیده بودن از دست داده بود، در کنج خانهش با صدای همین موسیقی نالش میکرد و در گوشش پخته زده بود که نشنود و گریه میکرد. مگر این ناموس تاجیکی است؟ مگر این ناموس مسلمانی است و این حسی وطنداری است و این حسی وطن دوستی است؟ وقتی که ما میگوییم که صداقت رحمانov به وعده هایش واقعی نیست، این گونه واقعیت ندارد، این گونه همه حرفای او دروغین است. مانندی شرافدین گدایف که سفر کرد به افغانستان باید مردانوار و جسورانه مثل این شخص نترسید و سفر کرد و رفت و خطر کرد که هر اتفاقی میافتد بگذار بیفتد، در راستای آزادی کشورم میرم کار انجام میدم. حتی برادران خودمون ما را مجبور ساختن که به حکومت دیکتاتور امامعلی رحمانov سلب کنیم. شما باره بیاید در تاریخ یک بار نظر کنید که یک کشور اومده است برای من و تو بدون منافع شخصی خودش برای ما و تو کمک رسانده است. از صحبت کردن مردم تاجیکستان خسته شدند و اگر شما فقط این گونه فقط با بیانیه ها ادامه بدهید، بهتر است که ننویسید، بالای سوختن نمکاب نچوشید. مسئله را از دیدگاه خارجی ها نظر کنیم، ببینیم روز در رادیوی آزادی یک مطلب نشر شده است که رادیوی آزادی آمریکایی است و
در همین مسئله چندین اخبارها را از تشکیلات ها میرسانه به مردم. بیا یک بار همین مسئله را نگاه کنیم که این سازمان ها و با داشتن پشتیبان کشورهای ابرالقدرت فقط تمام کاری که انجام میتین یک نقطه از گفتن. بیا اینا ببینیم از گفتن کار عملیه که در اجرا یا که در پیشرفت یا بهبود ساختن وضعیت باشد انجام نمیتین. بیا اینا مثلا این مطلب از رادیوی آزادی نگاه کنید. اگر بچه‌ای مطلب بمونه نگاه کنید. مطبوعات مستقل در تاجیکستان در محاصره است. این خلاصه گزارشگر اخیر سازمان گزارشگران بدون مرز است که میگوید که موقع این کشور در شاخص آزادی مطبوعات تا رفته بدتر می شود. در شاخص تاجیکستان از میان 180 کشور در جای 153 قرار دارد و بهای عمومیش بخصوص در بخش سیاسی و اقتصادی همان رو بر رکود می باشد. این سازمان میگوید که موقع تاجیکستان بیانگر رکود فاجعه بار آزادی مطبوعات می باشد. وقتی این کلام استفاده میکنند ببین رکود فاجعه بار آزادی مطبوعات می باشد. مطبوعات ببین رکود فاجعه بار وقتی که این را استفاده میکنن یعنی در آخران نقطه یعنی کاملا در همون حالت نابودی قرار دارد که کاملا از بین میبرد. وقتی فاجعه بار حالت به میان میاد کاملا حالت خراب کنی و از بین روی است. یعنی تو این حالت موقع تاجیکستان در شاخص بین المللی قرار گرفته است. ژانا کاوالیوف مسئول برنامه آسیای مرکزی و اروپای شرقی در سازمان گزارشگران بدون مرز واقع در پاریس در یک صحبت با رادیو آزادی حکمی 8 سال زندان رخشانه حکیم در ماه فوریه امسال که از قضیه های اخیر تکان دهنده نامید. او گفت که حکیم برای یک پرسش درباره نفوذ چین در تاجیکستان به 8 سال زندان محکوم شد. پرونده او بیانگر رمزی موج عظیمتری سرکوب می باشد. ببین این مسئله یک نکته خیلی خوب را خانم ژانا در اینجا ذکر کردن که به خاطر یک پرسش یعنی فقط به خاطر چی نفوذ چین در تاجیکستان. من اینجا رو با حرف چی برای شما زرد میکنم. ببین نفوذ چین در تاجیکستان به خاطر فقط یک نقطه را بیان کردن که آیا مثلا سوال کردن که چین یا کیتای با تاجیکستان نفوذ کرد یا نه، نفوذ دارد یا نه، به همین مسئله میبرن چیکار میکنن 8 سال زندان محکوم میکنن، در حالی که کودک شیرخوار دارد. با پرونده اش اونقدر سخت کردن که نتوانستن زندان خانگیش کنن. گفتن که نه این بسیار حالت خطرناک، انسان خطرناک است و این گونه پرونده ها باید چیکار، پرونده های مخصوصی هستند که اینا رو ما نمیتونیم در آزادی نگه داریم. در 3 سال گذشته در تاجیکستان شاهد سرکوب به مثالی خبرنگاران و مطبوعات مستقل شده است. حد اقلا 9 خبرنگار با اتهام بحث برانگیز پشت میله زندان هستند. معرفه احمد ابراهیم سردبیر پیکی با اتهام ساخته شده به 10 سال حبس محکوم شد. نماد اخیری است و آن ضربه خراباوری برای ژورنالیسم منطقوی در ولایت ختلان است. خب در این مسئله یعنی بسیار صحبت کرده. بیا از زبان رادیوی آزادی برای شما بمونیم، اونها براتون میخونند با بهتر. مطبوعات مستقل در تاجیکستان در محاصره است. این خلاصه گزارش اخیر کمیته دفاع از خبرنگاران میباشد که نوشته است متاسفانه موقع این کشور در شاخص آزادی مطبوعات گزارشگران بدون مرز بسیار بد باقی میماند. در شاخص آمده است از میان 180 کشور در جای 153 قرار دارد و بهای عمومیش بخصوص در بخش سیاسی و اقتصادی همان رو بر رکود میباشد. یکی از قضیه های تکان دهنده رخشانه حکیم و خبرنگار فوق‌العاده است که برای انجام یک پرسش درباره نفوذ چین در تاجیکستان به 8 سال زندان محکوم شد. پرونده او بیانگر رمزی موج عظیم سرکوب‌ها می باشد. از سال 2022 حداقل 9 خبرنگار اساساً بر پایه اتهام‌های ساخته مثل تهدید به امنیت ملی یا فساد به زندان محکوم شدند. مرافعه احمد ابراهیم سردبیر پیکی با اتهام‌های ساخته شده به 10 سال حبس محکوم شد. نمونه اخیر است و آن ضربه خرابی آوری برای ژورنالیسم منطقوی در ولایت ختلان زده است. Sentence for Trump charges is a devastating blow to regional journalism in the Khatlan region. در ادامه آمده است در تاجیکستان ژورنالیستان را لطکوب تهدید بدنام میکنند. خبرنگاران خارجی برای گرفتن اجازه‌نامه کار با سطح‌های جدی روبرو میشوند.
матбуоти мустақил аз сармоягузориҳои давлатӣ маҳрум аст. мавриди санҷиш ва ё қатъи даромад аз таблиғот рӯбарӯ мешаванд, чун ин ҳам як бахши аз стратегияи хафакунии матбуот мебошад. ҷузина боло рафтани Тоҷикистон дар шохиси ҳамасолаи гузоришгарони бидуни марз ин нишони беҳтар шудани вазъи озодии сухан дар Тоҷикистон нест. мо ҳама шоҳид ҳастем, ки сол ба сол вазъи озодии баён, озодии воситаҳои ахбори омад дар Тоҷикистон муташаннижтар мешавад. дар як ҳамоиши бахшида ба рӯзи байналмилалии озодии баён дар душанбе низ аз бадтар шудани вазъи озодии сухан ва фишору таъқиби хабарнигорону кормандони васоити ахбори омма нигаронӣ амиқ карда шуд. замоне ки мо имрӯз инҷо ҷамъ омадаем, 10 журналист дар Тоҷикистон дар зиндон аст. мо фикр мекунем ки нозирони байналмилалӣ бар ин назаранд, ки онҳо маҳбусони сиёсӣ мебошанд. низоми додгоҳӣ ки бояд аз ин журналистон ва шаҳрвандон дифоъ кунад, баръакс онҳоро маҷбур мекунад хомӯш бошанд. созмонҳои байналмилалӣ ҳукумати Тоҷикистонро барои эҷоди фазои тарс ва рукути расонаҳо ҳамеша интиқод мекунанд. аз ҷумла 8 созмони бо нуфузи ҷаҳонӣ пас аз нишасти раҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо аз раҳбарони ин кишварҳо хостанд ваъдаҳои додаашон дар мавриди ба пойбанд будан ба озодии баён фароҳам овардани фазои мусоид барои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва расонаҳои мустақил ва ғайраро иҷро кунанд. خب ببینید همون طوری که شما دیدید در اینجا فقط مطلبی که نشر می شود مطلب گویشی و تنقید کننده بدون عمل است. حتی در ملاقات اخیری که در سمرقند صورت گرفت در ازبکستان که 5 کشور آسیای مرکزی در اونجا نشست داشتند و تاجیکستان جزء اعضای این نشست بود. در همین نشست که خود امامعلی رحمانوف هم به اونجا سفر کرده بود که دولت‌های اروپایی با امامعلی رحمان و کشورهای آسیای مرکزی ملاقات کردند و در اینجا نیز اشاره کردند به حالت فاجعه‌آور فضای مطبوعات. اما ما در عمل می‌بینیم که هیچ گونه دیگرگونی و بهتر ساختن وضعیت مطبوعات و وضعیت مردم تاجیکستان صورت نمیگیرد. سبب معین مشخص است، چون فقط اینها در سخن میتوانند صحبت کنند. ما اگر که در مسئله گلوبالی نگاه کنیم، جهان امروز از جانب کشورهای ابوالقدرت اداره کرده می شود. هر کشوری خود زیر نظارت یک کشور ابوالقدرت دیگری قرار میگیرد. وقتی یک کشور ابوالقدرت بخواهد که کشور دیگری را از زیر کشور ابوالقدرت دیگر بگیرد، چیکار میکند؟ میرود با او میشیند، صحبت میکند، پیشنهاد میکند، هزارها کار را انجام میده تا او را زیر نظارت خود بگیرد. و امروز ما میبینیم که کشورهای اروپایی، آمریکایی فقط در پی آن هستند که نفوذ خود را به هر گونه هست، فقط با طریق نمیفهم دیکتاتور باشد، هر طریقی که باشد به این گونه به دست بگیرند. نه اونه که اگر پیشنهاد کنند که در تاجیکستان انقلاب شود و مردم خودش قدرت را در دست خود بگیرند. ببینیم که امامعلی رحمانوف را به امریکا دعوت کردند، امامعلی رحمانوف را به آلمان دعوت کردند، امامعلی رحمانوف را به ایتالیا دعوت کردند. به هر کشور دعوت میکنند فقط به خاطر چی؟ تا اینه که بتوانند نفوذ روسیه را از کشور ما کمتر کنند و نفوذ خود را بهتر کنند. فقط نه به خاطر اونه که بتوانند یک تحریم را یا که به اصطلاح روسی سانکسیا بزنند، این پدرسوخته های کثیف فسادکار را که مردم تاجیکستان از اینا خلاص شود. یعنی این رو نمیخواد. اگر این رو میخواستن تا امروز کار در اجرای این انجام داده میشد. حالا این هم اینه که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان به دادگاه بین المللی مراجعت کرد به خاطر به دادگاه گاگا به خاطر معرفی دیکتاتور امامعلی رحمانوف. آیا فکر میکنید همین در نظر خواهند گرفت؟ اگر به نظرم بگیرن آیا به فایده مخالفان یا به فایده مردم تاجیکستان این را انجام خواهند داد؟ علامت‌های سوال خیلی زیاد است که ما فقط باید تمام کاری که انجام میدیم به خاطر بهتر ساختن وضعیت تاجیکستان خودمان انجام بدیم. هیچ گونه کشور و هیچ گونه تشکیلات بین المللی و یا که سازمان ها نمیتوانند برای ما کمک کنند. شما باره بیاید در تاریخ یک بار نظر کنید که یک کشور اومده است برای من و تو بدون منافع شخصی خودش برای ما و تو کمک رسانده است. ما و شما پیش از میلاد دولت داشتیم، حکومت داشتیم، حکومترانی میکردیم.
صاحبانی همین سرزمین آسیای مرکزی بدیم. یک نمونه مثالش را برای ما در طول همین تاریخ در چند صد سال بزنید که ما از کسی کمک گرفتیم و بدون غرض برای ما کمک کردن. در همین دوران جنگ شهروندی یک نمونه مثالش است که برادران نزدیک خودمون طول 5 سال در افغانستان بودن، برای ما کمک کردن. وقتی که روسیه برای آنها کمک میکرد، منفیتی حکومت استاد ربانی نزدیک شد به روسیه که روسیه باید برای اونها کمک میکرد، ما را چیکار کردن؟ و ما خیانت کردن، ما را مجبور ساختن به حکومت دیکتاتور امامعلی رحمانی بیایم صلح بکنیم. حتی برادران خودمون ما را مجبور ساختن که به حکومت دیکتاتور امامعلی رحمانی صلح بکنیم. به خاطر چون منفعت با منفعت اونها نزدیکتر آمد با روسا شرط گذاشتن که ما شما را کمک میکنیم در صورتی که در تاجیکستان باید صلح به میان بیاید. پس یگانه کاری که ما و شما انجام داده میتوانیم این خدمت کردن به خودمان، از خودمان برمیخیزیم، استقلالمون به دست میگیریم. اون زمان ما خودمان تصمیم میگیریم که با کی کار کنیم و با کی کار نکنیم و حکومتمون چگونه نظام و چگونه ساختار بسازیم و یا نسازیم. اگر خراب شم کردیم خودمون خرابش کنیم، ساختیم خودمون بسازیمش. نخوا امروز تاجیک تا اون درجه ای را پایان فرسته باشه که سطح دانشش تا اون درجه را پس رفته باشه که نتوانه یک حکومت را اداره کنه، نتوانه آینده کشورش را بسازد. شما یک بار نظر بکنید که در دوران حکومت سامانیان چگونه پیشروی در ساحه معرفت و علم صورت گرفت. چند صد سال دیگر از همین ساختارها برای ما باقی مانده بود که هم بیشتر حکومت ها اداره میکردن. پس ما را نباید اینقدر ناچیز شمارید، ما را نباید ناکس شمارید. باید به اون اعتقاد داشت که مردم تاجیکستان توانایی اداره کردن یک تاجیکستان را نه، توانایی اداره کردن جهان را دارند. ما به قدر سیاسیون، به قدر مردانی جسور این کشور، دانشمند این کشور نمیرسیم. ده ها هزارش امروز در زندان است، ده ها هزار دیگرش کشتن، میلیون های دیگرش بردن مهاجر کردن و ما نشستیم میگیم که امروز هم صبر کنیم، کسی میام و شما را نجات میده. همون طوری که در تاجیکستان یک تا نجات دهنده سیاره پیدا کردن، او را پیشوای ملت، نجات دهنده فلان اسم میبرن و در این گونه کسانی که اعتقاد دارند که باید در تاجیکستان تغییر بیاید منتظر که یک نجات دهنده دیگه سیاره پیدا میشود و ما را تاجیکستان را نجات میدهد. ما هممون در یک کشتی با یک عقیده رفته هستیم، اونا همون عقیده، ما را همین عقیده. آخه این گونه نیست. باید مبارزه را سخت‌تر کرد و در راه مبارزه استوار بود و مردانه جسورانه مبارزه را برد، نترسید. باید از مانندی شرافالدین گدایف که سفر کرد به افغانستان، باید مردانه وار و جسورانه مثل این شخص نترسید و سفر کرد و رفت و خطر کرد که هر اتفاقی میافتد بگذار بیفتد، در راستای آزادی کشورم میروم کار انجام میدم. برخواست به هر جایی که برای رسیدن به یک آزادی کامل در تاجیکستان میرساند باید ما و شما مبارزه ببریم. منتظر هیچ شخصی از خارج نباشه. منظور من شخصانی که ملت دیگر و یا اینکه کشور دیگر در تولد شدن، منتظر اینها نباشیم. هیچ کس اینها برای ما خوبی نمیخواهد. اگر خوبی میخواهد منفعت دارد، منفعتش را اول باید نگاه کرد. چی میخواهد در عوض آزادی تاجیکستان؟ پس باید مبارزه را عملا شروع کرد. در طول 34 سال حکمرانی امامعلی رحمانov امروز روز نشد، یک بار نشده است که یک حکمرانی امروزه، یک دولتدار ما، یک کارکنی حکومت از جانب یک سازمان، یک کشور در لیست تحریم وارد کرده شود، مال ملکش در خارج بسته شود، با مخالفان و مظلومین داده شود. ما ندیدیم میلیون ها پولی همین حاکمیت، همین حکمرانای ما در بانک های شویساری و دیگر کشورها قرار دارند. در چخیا
از خشاوندان امامعلی رحمان الله آشکار کردن، خانه ها و قصرهای بودبدبه ساختن. نمیتونن اینها را مصادره کنن و به فایده مردم تاجیکستان حل بکنن. در مسئله اوکراین میشود کو انجام دادن، چرا در مسئله ما انجام نمیدن؟ چرا؟ چون فایده مسئله اوکراین به اینها نزدیک است و ارزش دارند، باید نفوذ یک کشور رو به خود بگیرن، ولی در تاجیکستان این کارو نمیکنن. پس ما باید خودمون بر بخیزیم، منتظر کسی نباشیم. همون زمانی که سیستم رفتیم مبارزه را بردیم، مطمئن باشید که دیگر کشورها هم میدونن که حکومت آینده در دست ما میخورد. بعد میبینید که یکتا به تحریم وارد میکنن و در لیست جا میکنن، بعد خانه هاشون هم میگیرن، مال ملکشون هم میگیرن، بعد میارن به موت میتین. تا همون زمانی که ما همین حالت رو به میان نیاریم، بر نخیزیم، نرویم برای آزادی وطن، یک نیروی قوی جبهه نداشته باشیم، هیچ حکومت در اطراف ما نمی ایستد و هیچ کشوری به ما کمک نمی کند، چون منفعت رو نمی بیند. به سخن کردن که نمی شود، رفتن به عمل می شود. باید برخاست، اتحاد شد، صحبت کرد، اومد در کنار مبارزان ایستاد. با پشت پرده نمی شود که رفت تاجیکستان را آزاد کرد. بیاید بشینید صحبت کنید با اشخاصی که میتوانند تصمیم بگیرند که چیکار کرد، چگونه عمل کرد. امروز یک نفری که میتواند از دستش یک کار عملی میآید موجود نیست. همین تعداد مخالفانی که امروز در بخش‌های مستقیم هستند به انگشت شماری نمی شود. تعداد اشخاصی که در همین مخالفان هستند خدمت کردن انگشت شمار هستند. ای دست نمیآید که بیاید یک انسانی رو که در همینجا مبارزه میبرد، در ساحه نظامی، در ساحه اقتصادی، در ساحه معرفت، در همه ساحه براش خب توانایی را داری، در کدوم ساحه براش کمک